اون روزا ما عجیب هم درد و هم قصه هم شده بودیم. هرچند درد من و ایمان با هم فرق داشت، اما نبود شریک زندگیمون ناخودآگاه ما رو به هم نزدیک کرده بود. یادم اواخر بهمن ماه بود که هانیه رو به خاله سپردم و بعد از کلی سفارش و قول گرفتن از خاله بابت اینکه این چشماش مراقب دخترم باشه برگشتم ایران. جز مصطفی کسی از این رفت و برگشت یه روز خبر نداشت. پا که تو فرودگاه گذاشتم یهو چشمم به ایمان افتاد. با اخمایی در هم منتظرم بود. کیف دستیمو برداشتم و جلو رفتم. با دیدنم دست به سینه با طعنه گفت: خودسر شدی هما. همینجوری دستی بردی هانیه رو دادی تحویل شوهرت؟ نگفتی اگر اون بچه رو با خودش ببره جایی که دست تو بهش نرسه چی میشه؟ نگفتی یه وقت از کویت خارجش میکنه و میبرتش جایی که ندونی کجاست؟ با اینکه کمی از حرفش ته دلم خالی شده بود، اما ابروی بالا انداختم و گفتم: والا من تهش نفهمیدم مصطفی وکیل منه یا تو؟ از کی تا حالا راپورت کارای منو به تو میده؟ دنبالم را افتاد و با عصبانیت گفت: از همون وقتی که تو تصمیمای احمقانه میگیری. چی با خودت فکر کردی هما؟ ایستادم و به سمتش برگشتم. میدونستم هانیه رو عین دختر نداشته خودش دوست داره، اما دوست نداشتم تو این مورد دخالت کنه، چون نمیخواستم هانیه این من حسرت نبودن و نداشتن خانواده رو بکشه. واسه همین گفتم: ایمان، درسته تو برادر منی، ولی بهت اجازه نمیدم تو تمام مسائل زندگیم دخالت کنی. هانیه رو بردم پیش پدر بزرگ و مادر بزرگش. اونقدرم بهشون اطمینان دارم که شک ندارم اسفند نشده بچم کنارمه. خیره شد تو صورتم. حس کردم میخواد حرفی بزنه، اما دو به شکه. دست کردنش رو که دیدم از کنارش رد شدم که حس کردم زیر لب گفت: سلام به روی ماه شما مهربونای خودم که تو مهربونی و خوبی لنگه ندارید. امیدوارم هر کجای دنیا هستید زندگی بر وفق مرادتون بچرخه. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. امشب اومدم تا یه قسمت دیگه از سرگذشت جذاب و پر رمز و راز هما رو تقدیم حضورتون کنم. قبل از اون ممنون میشم که با سابسکرایب کردن کانال خودتون به اون ارزش ببخشید. من برادرتون نیستم. ایمان حرفی رو زد، بس فکر کردم بهش وحشت داشتم، چه برسه به زبون آوردنش. با این حرفش ناخودآگاه اما لبخند محوی روی لبم نشست و با قدم‌های بلند از فرودگاه بیرون زدم. 6 ماه تنهایی و بی‌پناهی از ما آدمای دیگه‌ای ساخته بود. مرهم دردای هم شده بودیم. هم راز و سنگ صبور هم بودیم و این همدلی احساسات جدیدی به وجود آورده بود. حسی فراتر از اون احساس علاقه اولیه‌ای که به ایمان داشتم. اون حس از سر بی‌پناهی بود، از سر بی‌کسی، اما این حس از سر همدردی بود. فردای اون روز موقع شام بود و منتظر اومدن ایمان بودیم. همیشه شام رو با هم می‌خوردیم و در مورد اتفاقات روز با هم حرف می‌زدیم. مرغ سرخ کرده درست کرده بودم و چشمم به ساعت بود و منتظر اومدن ایمان بودم. ساعت که از 10 گذشت و خبری ازش نشد، گوشی رو برداشتم و بهش زنگ زدم. طول کشید تا صدای گرفتش به گوشم رسید. انگار ساعت‌ها گریه کرده بود که صداش از ته گلو بیرون میومد. با نگرانی گفتم: ایمان، کجایی این موقع شب؟ صدا چرا گرفته؟ با غم عمیقی گفت: کجا رو دارم که باشم؟ سر مزار لیلا. دلم براش خیلی تنگ شده هما. نمیدونم چرا یه دفعه یه حس بدی گرفتم. لیلا چی داشت که ایمان حتی بعد از فوتش هم عاشقش بود و من چی نداشتم که حسام با وجود داشتن یه بچه نتونست دست از عشق قدیمیش بکشه. نفس عمیقی کشیدم و گفتم: بمون همونجا تا نیم ساعت دیگه میام. نذاشتم مخالفت کنه. زنگ زدم آژانس و سری پالتومو پوشیدم و میز غذا رو که سرد شده بود رها کردم و از خونه زدم بیرون. تو تاریکی قبرستون از دور قامت خمیده ایمان رو دیدم و قطره اشکی روی گونم نشست. شال گردنم رو دور گردنم سفت کردم و بهش نزدیک شدم. با غم عمیقی داشت به سنگ قبر لیلا نگاه میکرد. دلم واسش آتیش گرفت. کنارش نشستم و دست روی شونش گذاشتم. ایمان، پاشو. این موقع شب تو این سرما اومدی اینجا چیکار؟ پاشو بریم خونه، فردا صبح بیا. بدون اینکه نگام کنه گفت: حس میکنم دارم بهش نارو میزنم هما. کنارش نشستم و در سکوت خیره شدم به سنگ قبر سفید رنگی که تاریخ تولد و وفات با خط خوشی روش نوشته شده بود و بعد از سکوتی طولانی گفتم: چرا این فکر رو میکنی؟ نزدیک به 10 ماه از فوتش گذشته و تو هنوز بهش وفاداری. تو دنیایی که آدمای عین حسام حتی به بچه‌شون رحم نمی‌کنن
تو وفادارترین مردی هستی که تو عمرم دیدم ایمان. زمزمه کرد. هیچ چیز دست من نبود هما. چه اون موقع که اشتیاق تو رو دیدم و عاشق لیلا شدم و بی تفاوت از کنارت گذشتم. چه الان که لیلا زیر خروارها خاک خوابیده و هنوز سالگردش نرسیده. من حس میکنم قلبم دوباره به لرزه افتاده. تو اون سرمایه عجیب بهمن ماه حس کردم کل تنم گرم شد از شنیدن حرفش، اما نخواستم خودم رو مشتاق نشون بدم. واسه همین خون سرد گفتم آدمیزاد همینه ایمان. تا زنده است باید زندگی کنه. اگر اینجوری نبود باید هر کسی بعد از مرگ عزیزش یه قبر می‌خرید و کنارش می‌خوابید. وقتی دیدم حرفی نمیزنه زیر بازوشو گرفتم و وادارش کردم از جا بلند شه. کمی که از مزار لیلا فاصله گرفتیم بازوشو از دستم رها کرد و ایستاد. با تعجب به سمتش برگشتم. خیره شد بهم و گفت اگر حسام پشیمون بشه برمیگردی پیشش؟ به خاطر هانیه مکسی کردم و صادقانه گفتم نه ایمان، نه حسام پشیمون میشه، نه من به خاطر بچم تن به یه زندگی اجباری میدم. حسام تموم شده واسه من. دیگه حتی به سختی میتونم خاطراتش رو به یاد بیارم، چون من اونو هم تو فکرم هم تو قلبم از بین بردم. سری تکون داد و جلوتر از من به سمت ماشینش رفت. شاید این اولین جرقه و اولین ابراز علاقه ایمان بود. ابراز علاقه‌ای که دنیا عذاب وجدان پشتش بود. سال نو اون سال با آدمای جدیدی بودیم. به سال نو قبل فکر کردم. من و حسام و هانیه کنار خانواده خاله بودیم و من حس می‌کردم خوشبخت‌ترین همای دنیا. ایمان و لیلا هم کنار خانواده لیلا سار و نو کردن و بعد از سال نو نیم ساعتی با هم حرف زدیم و از سفری که پیش رو داشتیم گفتیم. یادم لیلا بابت اون سفر هیجان زده بود و میگفت میخوام بعد از این سفر چند جلسه‌ای برم پیش روانشناس تا بتونم خودم رو راضی کنم و بچه‌ای رو از پرورشگاه به فرزندی بگیریم. اما اون سال عین سال قبل نبود. خاله قبل از سال تحویل زنگ زد و با گریه‌ای دلتنگیش رو و خاطرات خوش سال قبل رو برام گفت. بین حرفاشم گفت حسام و معشوقش واسه سفر رفتن مالزی. حدس می‌زدم عقد کرده باشن، چون خاله یه بار از دهنش در رفته بود و گفته بود تو مراسم شرکت نکردن و حسامو طرد کردن. میگفت حسام چندین بار تا در خونه اومده اما درو براش باز نکردیم. منم معمولاً تو این موارد سکوت می‌کردم و حرفی نمی‌زدم. سال نوی اون سال همگی سر مزار لیلا بودیم. ایمان از ته دل گریه می‌کرد و مادر لیلا جونی به تن نداشت و مدام میونه گریه‌هاش دست به قاب عکس دختر جوان مرگش می‌کشید. با غصه بوسه‌ای به سر هانیه زدم و کمی عقب رفتم تا خانوادگی با هم تنها باشن. حس می‌کردم 100 سال سن دارم. شاید اگر هانیه نبود ترجیح میدادم چشم ببندم روی زشتی و زیبایی دنیا و خلاص کنم خودمو. برخلاف ظاهر سخت و به قول امیر غیر قابل نفوذم از درون شکسته و غمگین بودم و این غم انگار قرار بود تا ابد همراه هم باشه. مغازمون افتتاح شده بود. تو تعطیلات نوروز من سرم گرم کارای مغازه بود. امیر سنگ تموم گذاشته بود و مغازه رو به بهترین شکل ممکن دکور کرده بود و با سرمایه‌ای که من در اختیارش گذاشته بودم بهترین اجناس رو خریده بود. با نظارت خودم دو دختر جوان که مشخص بود چقدر به این کار و درآمد نیاز دارن برای بخش فروش استخدام شدن. یکیشون دانشجو بود و از این راه خرج تحصیلش رو در می آورد و یکی دیگه مجرد بود و به خاطر داشتن ناپدری مجبور بود دستش تو جیب خودش باشه. حقوق نسبتا خوبی براشون در نظر گرفتم و با وجود مخالفت امیر سعی می کردم همه جوره باهاشون راه بیام، چون خودم روزی این سختی‌ها رو گذرونده بودم و میدونستم بی پولی و بی پناهی چقدر تلخ و غیر قابل تحمله. تو چشم برهم زدنی 1 سال از طلاقم گذشت. تو اون مدت به خاطر کارای مغازه و سپردن هانیه به مهد ناخودآگاه کمتر ایمان رو میدیدم. اونم سرش گرم کار بود و کمتر تو خونه دیده میشد. شام خوردنای هر شب ما در کنار هم تبدیل شده بود به 1-2 هفته یه بار و انگار بعد از اون ابراز علاقه نصف نیمه خواسته یا ناخواسته از هم دور شده بودیم. یادم تابستون بود و گرمای هوا حسابی کلافم کرده بود. هانیه تازه از دیدار با مادر بزرگش برگشته بود و حسابی بهونه‌گیر شده بود. سوال جوابش که کرده بودم فهمیده بودم حسام کویته و گویا با زن جدیدش به خونه خاله رفت و آمد داره. هانیه میگفت از اون زن بدش میاد، چون نمیذاره زیاد نزدیک به پدرش بشه و هر بار که میان خونه خاله بعدش با جنگ و دعوا از خونه بیرون میرن. راستش دیگه قصد نداشتم هانیه رو بفرستم پیش خاله.
ترجیح میدادم با خودم ببرمش و خاله تو همون فرودگاه رفع دلتنگی کنه و بعد برش گردونم. وقتی پدرش اجازه دیدن دخترشو نداشت، لازم نبود منم به خودم و دخترم سخت بگیرم و بخوام اصول اخلاقی رو رعایت کنم. ایمان چند باری اصرار کرده بود ویزامون رو کنسل کنیم، اما مدتی بود سخت به ایرانیا ویزا میدادن و من نمیخواستم ویزایی که عمو به راحتی واسم گرفته بود و از دست بدم. واسه همین هر 6 ماه یه بار واسه تمدیدش سفر کوتاهی میرفتم و بلافاصله برمیگشتم. کلید رو از کیفم درآوردم و خسته از غر زدنای هانیه خواستم در واحدو باز کنم که صدای ظریف زنی به گوشم رسید. سلام، شما هما هستید؟ با تعجب به سمت صدا برگشتم. زنی جوان تقریباً 30 ساله با مانتو شلوار کار شده گرون قیمتی روبروم ایستاده بود. موهاش رو هایلایت کرده بود و بوی عطرش کل راه رو گرفته بود. نمیدونم چرا یه ترس بدی به جونم افتاد. کمی عقب رفتم و گفتم بفرمایید، خودمم. شما از کجا منو میشناسید؟ نگاهی به هم انداخت و گفت من ساغرم، خواهر سینا. کمی با خودم فکر کردم. اسمش آشنا بود اما یادم نمی اومد کجا به گوشم خورده. مکس منو که دید لبخندی زد و گفت سینا واحدی، کارآموز دفتر وکیلتون. با تعجب آهانی گفتم و شرمنده شدم از رفتارم. ببخشید، من چون شما رو نشناختم کمی ترسیدم. اینو گفتم و در رو باز کردم و هانیه رو فرستادم داخل، اما تعارفی به اون زن نکردم. راستش زیاد برادرش رو نمیشناختم. 2-3 باری تو دفتر مصطفی دیده بودمش. یه بارم بعد از مراسم سالگرد لیلا تو مجلس خودمونی عقد مصطفی دیده بودمش. بهش میومد تقریبا 3-4 سالی از من بزرگتر باشه و تو سن بالا تصمیم گرفته بود وکالت بخونه و بعد از تموم شدن درسش کارآموز مصطفی شده بود. دم در ایستادم و گفتم بفرمایید، کاری داشتید با من؟ با همون لبخندی که روی لبش بود گفت راستش مدتی سینا مدام اسم شما رو تو خونه میبره. از وجنات و خانومی شما میگه. اینقدر گفت که دل ما رو هم آب کرد. دیگه نتونستم جلوی خودم رو بگیرم و گفتم بیام یه نظر دختری که دل برادرم رو برده رو ببینم. نمیدونم چرا از حرفش خندم گرفت. برادرش درسته از من چند سالی بزرگتر بود، اما چون زیر دست مصطفی بود من به چشم یه بچه بهش نگاه میکردم و جالب اینجا بود که حتی به تعداد انگشتای دستم باهاش هم کلام نشده بودم. مکسی کردم و با لحنی که سعی میکردم خدای نکرده توهین کننده نباشه گفتم ببخشید اگر رو حرف میزنم. من هیچ شناختی رو برادر شما ندارم و این نحوه آشنایی یکم برام عجیبه. همونطور که دیدید من یه دختر دارم و تحت هیچ شرایطی قصد ازدواج مجدد ندارم. ممنون میشم به شکل مناسبی اینو به برادرتون بگید. زن جوان با ملایمت گفت همین اول ندیده و نشناخته که نمیشه تصمیم گرفت. خدا رو چه دیدید؟ شاید وقتی با هم آشنا شدید از هم خوشتون اومد. ابروی بالا انداختم و خواستم حرفی بزنم که گوشیم زنگ خورد. ایمان بود. عذرخواهی کردم و گوشی رو جواب دادم. میخواست بدونه کی وقت خالی دارم که برای یه سری کارای مالیاتی و پروانه کسب مغازه اقدام کنم. مکسی کردم و گفتم من الان یکم گرفتارم ایمان. باها تماس میگیرم. تلفن رو قطع کردم و هر جور که بود اون زن رو دست به سر کردم. البته که مجبور شدم بهش قول بدم تو فرصت مناسبی با برادرش حرف بزنم. زن جوون که دست برداشت از سرم کلاف در خونه رو باز کردم و شماره ایمان رو گرفتم. ایمان با کنجکاوی گفت گرفتاری چی بود؟ طوری که نشده. با خنده گفتم نه بابا، طوری نیست. یکی اومده بود خواستگاری، میخواستم سرشو بکوبم به طاق. ایمان مکسی کرد و با لحن متعجبی گفت خواستگاری؟ از کی؟ با تمسخر گفتم از ننه بزرگم. خب معلومه، از من. چیه؟ نکنه فکر کردی بعد از حسام قرار تارک دنیا بشم؟ یعنی میخوای ازدواج کنی؟ روی مبلم دادم و با شیطنت گفتم البته که میخوام. وقتی اون با زن بلندش داره خوش میگذرونه من چرا باید عمر و جوونیمو تلف کنم؟ ایمان گفت فقط چون اون زن گرفته میخوای ازدواج کنی یا کسی رو زیر سر داری؟ سوال جواب کردنش برام جالب بود. راستش ته دلم بدم نمیومد ارتباطم با ایمان کمی جدی‌تر بشه، اما هیچ وقت جرأت ابرازش رو نداشتم، مخصوصاً که یه بار شکست خورده بودم و میترسیدم ایمان دوباره کسی رو زیر سر داشته باشه یا اصلا به خاطر عشقش به لیلا نخواد تا آخر عمر ازدواج کنه. واسه همین گفتم نه، ربطی به اسلام نداره، اما خود شرایط منو درک میکنی. من نمیتونم تا ابد تنها بمونم. تو این جامعه که هر کسی دندون تیز کرده واسه یه زن مطلقه
سخت تنها موندن، مخصوصا که هر کسی وقتی میفهمه من دستم به دهنم میرسه دندون تیز میکنه واسه ثروت و موقعیتم. واسه همین میخوام فکر کنم و مورد مناسبی پیدا کنم. حرفمو قطع کرد و گفت حالا خواستگارت کی هست؟ انگار زیاد بدت هم نیومده که داری آسمون ریسمون میبافی واسم. خندیدم و گفتم نه، اتفاقا کاری به این خواستگار ندارم، چون دقیقاً از همون دسته است که فهمیده ثروتی دارم و دندون تیز کرده و بی توجه به مطلقه بودنم و بچه داشتنم خواهرشو فرستاده جلو. من اگر بخوام ازدواج کنم ترجیح میدم با یکی عین خودم ازدواج کنم، نه یه پسر مجرد و جوون که تجربه اولش باشه. ایمان که معلوم بود کلاف است گفت نمیخوای بگی خواستگارت کیه؟ وقتی بهش گفتم خواستگارم کیه صداشو بالا برد و فریاد زد غلط کرده مردک، اونو دماغشو بگیری جونش در رفته. اون وقت واسه من آدم شده خواهرشو فرستاده جلو. همین امروز به خدمتش میرسم. وقتی گفتم مصطفی با لگد پرتش کرد از دفترش بیرون، حساب کار دستش میاد تا دیگه پاشو اندازه گیریمش دراز کنه. با تعجب اسمشو صدا زدم و ازش خواستم آروم باشه. اصلا فکر نمی‌کردم همچین عکس‌العملی نشون بده. ایمان اما با عصبانیت تلفن رو قطع کرد و بعد هرچی بهش زنگ زدم اشغال بود. حدس می‌زدم به مصطفی زنگ زده باشه و در حال راضی کردنش باشه واسه اخراج اون. نمیدونم چرا از رفتار و عکس‌العمل ایمان اما ذوق کرده بودم. حس دختر بچه‌های 18 ساله رو داشتم که یکی روشون غیرت داشت و از دیدن اون غیرت لذت می‌بردن. 2 روز بعد از اون ماجرا بود و از زبون مصطفی شنیده بودم ایمان با توپ پر رفته دفترش و هرچی از دهنش در اومده رو بار سینا کرده و به مصطفی هم فشار آورده که باید سینا رو اخراج کنه. وقتی به من زنگ زد گیج و سردرگم بود. میگفت سینا دست راستمه و بهش اعتماد کامل دارم و نمیتونم به راحتی کنارش بذارم، مخصوصا که به شدت زرنگ و زبون بازه. البته با قسمت زرنگ بودنش موافق بودم. قطعا با کار کردن تو دفتر مصطفی فهمیده بود من چقدر مال و ملک دارم و میخواست از این طریق به من نزدیک بشه. وگرنه من و اون مرد هیچ سنخیتی با هم نداشتیم. از مصطفی خواستم فعلا سینا رو نگه داره و قول دادم خودم با ایمان حرف بزنم و آرومش کنم. اون روز تازه از استخر برگشته بودیم و داشتیم از ماشین پیاده میشدیم تا از سوپریه کنار خونه یکم خوراکی بخرم که صدای مردونه‌ای از پشت سر اسممو صدا زد. بدون اینکه برگردم میدونستم کی پشت سرمه. اخ می‌کردم و برگشتم. سینا با دست گل رز قرمزی دقیقاً کنار ماشینم ایستاده بود. نزدیکش شدم. بعد از سلام و احوال پرسی مشغول سوال پرسیدن در مورد شتاب و موتور و موارد فنی ماشین شد. چون ماشینم ماشین مدل بالایی بود. لبخندی به رفتار مسخره‌اش زدم و گفتم اگر واسه سوال کردن در مورد ماشین تشریف آوردید من شماره نمایشگاهی که ازش ماشین گرفتم رو بهتون بدم، تشریف ببرید جوابتون رو بگیرید. اینو که گفتم سری خودش رو جمع و جور کرد و با لبخند گفت ببخشید، چون قبل وکالت چند سالی تو نمایشگاه ماشین کار میکردم ناخودآگاه ماشینا توجه منو جلب میکنن. ابروی بالا انداختم و گفتم معذرت میخوام، من خیلی خستم، دخترم هم خوابه، باید ببرمش خونه. اگه میشه این ملاقات موکول بشه به یه زمان بهتر. سینا نگاهی به دور و بر انداخت و گفت واحدی که داخل این ساختمون دارید به نام خودتونه؟ رفتارش بیش از حد نشون از نیتش داشت. شایدم فکر میکرد من زیادی احمقم و بهش جواب مثبت میدم. سری تکون دادم و دست گل رو به بهونه باز کردن در گذاشتم تو دستش و بی توجه بهش ماشین رو بردم تو پارکینگ. اما اومدناش به همون روز ختم نشد. انگار کار و زندگیشو ول کرده بود و افتاده بود دنبال من. البته با سیاست‌تر شده بود. دیگه خیره به ماشین و طلای توی دستم نگاه نمی‌کرد و در تلاش بود نظر منو به خودش جلب کنه. این وسط ایمانم و مخالف سفت و سخت این ارتباط گرفتن بود و منم به هر زبونی بلد بودم به سینا گفته بودم آدم همچین روابطی نیستم و با وجود داشتن یه دختر اصلا به ازدواج مجدد فکر نمی‌کنم. اما این مرد بدجور سمج بود. انگار بوی پول مشامش خورده بود و نمیخواست به قول ایمان یه لقمه چرب و چیلی رو به این راحتی از دست بده. آخرای تابستون بود و داشتم حساب کتابای مغازه رو چک می‌کردم. چون آخر هفته هم بود و هانیه باشگاه بود، ایمان اومده بود دنبالم تا اول بریم سراغ هانیه و بعد از اون ور شامو بیرون بخوریم. داشتم سر فروش نرفتن یکی از جنسا با امیر حرف می‌زدم که در مغازه باز شد و سینا وارد شد. امیر با خنده گفت عاشق دلخسته اومد. بعدم چشم و ابروی اومد و گفت البته بیشتر از این که عاشق جمال خواهر ما باشه، عاشق ثروت و املاکش شده. بعدم در جواب سینا سلام سردی کرد و سرشو گرم مرتب کردن مغازه کرد.
ایمانم از حرص چشماش قرمز شده بود و مدام پاشو به زمین میکوبید. سینا سری برای ایمان تکون داد و با صمیمیت رو به من گفت: سلام عزیزم، دلم برات تنگ شده بود. گفتم بیام شما با هم باشیم. کلافه نفس عمیقی کشیدم. واقعا از دست سمج‌بازی این مرد در عذاب بودم. به زبون خوش و ناخوش 1000 بار بهش گفته بودم ما به درد هم نمیخوریم. اما به قول امیر این مرد تا به چیزی که میخواست نمیرسید دست بر نمیداشت. نیم نگاهی به ایمان انداختم. اون وقتی سکوت منو دید بی توجه به چند مشتری صداشو بالا برد و گفت: اینجا چی میخوای؟ مگه هما نگفتی یه مزاحمش نشی؟ سینا اخماشو کرد تو هم. من با شما کاری ندارم. هما جان خودش زبون داره، میتونه جواب منو بده. ایمان اما حسابی کفری شده بود و اومد جلوشو قدلم کرد. ضربه‌ای به تخت سینه‌اش کوبید و با خشم گفت: 100 بار بهت گفته، اما تو زبون آدمیزاد نمیفهمی. شایدم نفع تو نفهمیدنه. سینا که حسابی به غرورش برخورده بود مقابله به مس کرد و ضربه‌ای به کتف ایمان زد و گفت: میخوام بدونم تو چی کاره همایی؟ با عصبانیت بلند شدم و رفتم سمتشون و گفتم: آقا سینا، حد خودت رو بدون. اینجا محل کار منه. بخوای صداتو بالا ببری و به ایمان توهین کنی، همین الان زنگ میزنم پلیس بیا تکلیف رو روشن کنه. چون من هرچی با زبون خوش میگم شما انگار متوجه نمیشی. سینا پوزخندی زد و با وقاحت رو به ایمان گفت: چیه؟ لقمه چربا نرم دیدی وا دادی؟ انقدر مصطفی از عشقت میگفت همش کشک بود. بوی پول به مشامت خورد، فاتحه عشق خوندی. البته حق داری. یه زن جوون و خوش‌فر رو و از قضا پولدار. خب اکثر مردا آرزو دارن یه شب طعمشو بچشن. حرف از دهنش در نیومده اولین مشت رو ایمان به صورتش کوبید، طوری که داد سینا هوا رفت. وحشت زده امیر رو صدا زدم و تلاش کردم از هم جداشون کنم، اما حرفش برای ایمان گرون تموم شده بود که با تموم قدرت به سمتش حمله ور شده بود و هر جایی که میتونست رو مشت میکوبید. البته که هر مشتی که میخورد دل من خنک میشد، چون واقعا وقاحت رو به آخرین حد رسونده بود و بعدم نمیومد تنبیه بشه. از عمد کمی عقب کشیدم تا چند تا مشت جانانه نصیبش بشه و وقتی دلم خنک شد رو به امیر گفتم: جلوشو بگیر، نمیخوام ایمان تو درد سر بیفته. امیر با خنده جلو رفت و ایمان عقب کشید. نشیده بود اون مرد با وقاحت چی به زبون آورده، وگرنه خودشم سینا رو بی‌نصیب نمیذاشت. سینا با عصبانیت از روی زمین بلند شد و با تهدید گفت: ازتون شکایت میکنم، از همتون. من وکیلم، نمیذارم قصر در برید. ایمان خواست به سمتش حمله ور بشه که امیر مانع شد و رو به سینا گفت: گورتو گم کن، هر غلطی میخوای بکن. اینم بدون اگه یه بار دیگه جلوی راه خواهر من سبز بشی، این بار من نمیذارم حتی دهنت برای گفتن کلمه شکایت باز بشه. سینا به سختی از جا بلند شد و جلوی چشمای متعجب چند فروشنده و مشتری مغازه با همون حالت عصبی و کلافه بیرون زد. از حرص تمام بدنم میلرزید. از امیر خواستم مغازه رو تعطیل کنه و خودم با سردرد بدی راهی خونه شدم. بعد از اون ماجرا ایمان اونقدر به مصطفی فشار آورد تا بالاخره تونست سینا رو از کار بیکار کنه و دقیقاً همین از کار بیکار شدنش شد یه دردسر تازه واسه من. منو مقصر بیکار شدنش میدونست و مدام پیامای تهدیدآمیز میفرستاد و اینطور شد که من مجبور شدم با کمک مصطفی ازش شکایت کنم و زهر چشمی ازش گرفتم تا دیگه دور و بر من و زندگیم پیداش نشه. مدتی از اون ماجرا گذشته بود و با شروع مهر ماه هانیه رو گذاشته بودم مهد تا برای رفتن به مدرسه آماده باشه. یادم 10 مهر ماه بود و به خاطر بیخوابی شب گذشته با سردرد بدی بیدار شده بودم و داشتم کیف خوراکی هانیه رو حاضر می کردم که زنگ در زده شد. با کنجکاوی به سمت آیفون رفتم. اون ساعت از صبح معمولا کسی خونه ما نمی اومد. با دیدن حسام حس کردم سردردم بیشتر شد. با اخمایی در هم جلوی در ایستاده بود و مدام اطرافش رو نگاه می کرد. آیفون رو برداشتم و خیلی سرد گفتم: بفرمایید. سلام، حسامم. با طعنه گفتم: میدونم، دارم میبینمت. کاری تو بگو. پوزخندی زد و گفت: اومدم دخترم رو ببینم. یادت که نرفته. هانیه بچه منم هست. با نگرانی نگاهی به هانیه انداختم. روی مبل 2 نفره نشسته بود و سرش رو روی دسته مبل گذاشته بود و چرت میزد. صدام رو کمی پایین آوردم و گفتم: تازه بعد از 1 سال خورده یادت اومده بچه داری؟ هانیه میخواد بره مهد. تو هم راهتو بکش، برو پی عشقت. آیفونو گذاشتم و با خشم از برق کشیدمش. بعدم هانیه رو بردم تو ماشین و از تو پارکینگ با سرعت از کنار حسام رد شدم. شیشه ها دودی بود و ماشینم رو هم حسام ندیده بود که بشناسه یا بخواد بهش شک کنه. هانیه رو سپردم مهد و به مربیش تاکید کردم جز خودم هانیه رو به هیچ کسی تحویل نده.
اونقدر اتفاقات عجیب و غریب از سر گذرونده بودم که به زمین و زمان شک داشتم. هانیه حتی همون موقعی که میرفت کویت هم چون میسپردمش به خاله خیالم راحت، وگرنه ذره‌ای به حسام اعتماد نداشتم. و این سرزده اومدنش حالمو دگرگون کرده بود. سوار ماشین شدم و شماره خاله رو گرفتم. صدای خواب‌آلودش که پیچید تو گوشی، بی مقدمه با توپ پر گفتم: خاله، حسام اینجا چی میخواد؟ واسه چی اومده در خونه من؟ خاله مکسی کرد و گفت: آروم باش هما جان، اومده دخترش رو ببینه. این حقو نداره. بی اختیار صدام بالا رفت و گفتم: نه خاله، این حقو نداره. همون موقعی که من هانیه رو میفرستادم کویتم این حقو نداشت. منتها به خاطر دل شما و بهونه‌های خودش میفرستادمش. حسام رفته دنبال عشقش. یه زندگی دیگر رو دور از ما و بدون ما شروع کرده. من میدونم حتی وقتی هانیه کویت بودم حسام زیاد بهش سر نمیزد. اون وقت حالا چی شده که یه دفعه پدر نمونه شده و به خاطر دخترش کوبیده اومده ایران؟ اصلا امیلی خانم خبر دارن؟ خاله با ملایمت گفت: هما جان، عزیز دل خاله، داد نزن قربونت برم. من میدونم تو حق داری. به خدا قسم حسام بچه منه. اما تو این ماجرا من تمام و کمال حقو به تو میدم. الانم حالش خوب نبود. من بهش گفتم وقت مناسبی برای رفتن نیست. اما اصرار داشت بیاد هانیه رو ببینه. میاد 2 روز با این بچه وقت میگذرونه، برمیگرده کویت. هیچ اتفاقی هم نمیافته. بهت قول میدم. مکسی کردم و گفتم: زنش کجاست؟ چرا اونو نیورده؟ کدوم زن عزیز دلم؟ کدوم زن؟ از کدوم زن داری حرف میزنی هما جان؟ اینو گفت و زد زیر گریه. با تعجب گفتم: چی شده خاله؟ چرا گریه میکنی؟ آه تو خیلی زود دامنش رو گرفت. بهش گفتم نکن. گفتم زندگی تو آتیش نزن. به گوشش نرفت. گفتم آه بچه یتیم دامن زندگی تو میگیره. منتها حرف خودش بود. التماسش کردم، گفتم تا دیر نشده رجوع کنید. اما کر و کور شده بود این بچه. 1 ماه قبل واسه مسابقه ورزشی باید میرفت سنگاپور. اومد از ما خداحافظی کرد و رفت. از شانسش بود انگار که ساعت روی بلیط رو اشتباه دیده بود و 2 ساعت دیر رسیده بود فرودگاه و پروازش رفته بود. اونم وقتی میبینه اینطوره برمیگرده خونش. و چی بگم والا؟ چی بگم که هر چی بگم توف سر بالاست. خیلی زود عین همون بلا سر خودش اومد تا بفهمه درد نارو زدن چقدر وحشتناکه. اگه همسایه ها نرسیده بودم بلایی سر اون زن هر جاییش می آورد و نش می افتاد گردن بچم. بعد اون ماجرا حسام خیلی حالش بد بود. مدام خودخوری میکرد. یه لحظه پشیمون میشد از کاری که با تو کرده و یه لحظه میگفت اصلا همه زنا سر و تهیه کرباسن. حقشونه هرچی سرشون بیاد. بعدم که زد به سرش و گفت میرم دیدن هانیه. اما از من میشنوی این پسر قد و مغرور من اومده دیدن تو هما. با عصبانیت حرفشو قطع کردم و گفتم: خاله جان، لطفاً به پسرت بگو هما احمق نیست که دوباره تو رو ببخشه. اگه حتی 1% برای بخشیده شدن اومده، بگو همین الان راشو بکشه و برگرده سر زندگیش. چون تو این مدت من خیلی خوب به نبودنش عادت کردم. دیگه حتی یه لحظه هم به حسام و زندگی گذشتم فکر نمی‌کنم. خاله اما قصد نداشت کوتاه بیاد. حقم داشت. کی بهتر از همای احمق و مهربونی که میتونه زندگی پسرش رو حسابی جمع کنه. یکم دیگه حرف زد و سعی کرد قانعم کنه. اما در نهایت وقتی دید من هیچ جوره کوتاه نمیام گفت: من گفتنیا رو گفتم دخترم. دیگه خودت ماشاءالله عاقل و بالغی و میدونی چی به نفعته. فقط میخوام اینو بدونی که حسام اگر سر لج بیفته میتونه هانیه رو ازت بگیره و ببره جایی که تا ابد چشمت به دخترت نیفته. اینو که گفت حس کردم فشارم افتاد. به یاد اون هما کوچولویی افتادم که گاهی شبا از غم نبود مادرش گریه میکرد و دلش محبت مادر رو نمیخواست. به یاد اون دختر بچه‌ای که این توپ فوتبال از این خونه به اون خونه شوت میشد و هیچ پناه و مأمن محکمی نداشت. واسه همین یهو با خشم عجیبی که کل وجودمو گرفته بود گفتم: خاله، یه بار دیگه حسام جلوی راهم سبز بشه به جرم مزاحمت ازش شکایت میکنم. اون قدریم پول و آشنا دارم که بتونم تا 1 سال بندازمش زندون. شده بابتش رشوه بدم میدم، اما نمیذارم آرامش زندگیم رو به هم بزنه. شما هم اگر واقعا من و هانیه رو دوست دارید و دلسوزمونید، با پسرتون حرف بزنید، برش گردونید کویت. مطمئن باشید من اجازه نمیدم دخترمو حتی 1 میلیمتر ازم دور کنه. من عین مادرم ضعیف نیستم. بیکس و تنها هم نیستم. به وقتش میتونم جوری گم و گور بشم که فکر کنید هیچ وقت همایی وجود نداشته. اینو گفتم و دیگه وای نستادم ببینم خاله چی میگه و تلفن رو قطع کردم. شماره خاله و حسام و عمو ایوب رو هم تو بلک لیستم گذاشتم. حالم بد بود. حرفای خاله بوی خوبی نمیداد. حس می‌کردم حسام با قصد و غرض اومده
و میخواد هانیه رو ازم جدا کنه و شک نداشتم با جدا شدن هانیه دیگه دلیلی برای زندگی کردن نداشتم. البته این وسط اصلا به فکر خودم نبودم. تموم هم و غم من و دلهوره و اضطرابم واسه دخترکم بود. دخترکم که نمیخواستم شبیه به بچگیای مادرش بی‌پناهی و بی‌کسی رو تجربه کنه. با حال خراب رفتم مغازه. امیر با دیدنم نگران جلو اومد و گفت چی شده هما؟ به هم ریختی؟ بدون فکر ماجرا رو واسش تعریف کردم و رفتم پشت مغازه روی مبل 2 نفره‌ای که برای استراحت گذاشته بودیم دراز کشیدم. امیر کمی فکر کرد و گفت میخوای یه مدت بیای خونه ما؟ منظورش خونه خودشون تو اهواز بود. چون از وقتی که امیر اومده بود اهواز واسه کار کردن پیش من، زنشم آورده بود اونجا و یه خونه اونجا کرایه کرده بود. سری تکون دادم یعنی نه. که گفت میخوای بری شهر خودمون خونه‌ای که اونجا داری؟ گفتم آدرس اونجا رو هم داره. بعدم هانیه مهد داره. خودم 1000 جور کار دارم. مگه میتونم مدام در حال فرار باشم؟ خب برو آپارتمان من. اونجا رو که دیگه بلد نیست. کلافه گفتم فرار راه حل مشکل من نیست امیر جان. اگه به فرار کردم بود میتونستم کلاً از ایران برم مثلا یه مدت کشورهای همسایه. اما من نمیخوام فرار کنم و مدام با اضطراب زندگی کنم. نمیخوام هانیه رو از همین خانواده نصف و نیمه‌ای که داره جدا کنم. باید یه فکر اساسی کنم. با مصطفی حرف میزنم ببینم چی میگه. مصطفی میگفت حسام نمیتونه به راحتی حضانت بچه رو ازت بگیره. اما اگر بخواد وکیل بگیره و پیگیر این کار بشه، به خاطر اینکه توی کشور دیگه زندگی میکنه، میتونه هانیه رو واسه چند ماه با خودش ببره. و من هرگز اینو نمیخواستم. چون بردنش به کویت همانا و بردنش به کشور دیگه از اونجا همان. میتونست خیلی راحت از اونجا به کشور دیگه‌ای بره و هانیه رو با خودش ببره جایی که من هیچ وقت دستم بهش نرسه. خیلی زود خبر به گوش ایمان رسید. فردای همون روز وقتی از ترس حضور حسام پناه برده بودم به خونه امیر گوشیم زنگ خورد. شماره ایمان رو که دیدم از جا بلند شدم و رفتم تو تراس. شاکی بود از اینکه چرا ماجرا رو زودتر بهش نگفتم. گفتنش دردی از من دوا نمی‌کرد. انقدر تو همون یه روز هرس و جوش خورده بودم که فشارم مدام پایین بود و اگر سیما زن امیر نبود نمیدونستم باید به کجا پناه ببرم. ایمان که گفت میخوام ببینمت، هانیه رو به سیما سپردم و تاکید کردم اگر حسام سر و کلش پیدا شد هرگز در رو به روش باز نکنه. نیم ساعت بعد با رنگ‌ورویی پریده تو ماشین ایمان نشسته بودم. ایمان با نگرانی نگاهم کرد و گفت خوبی هما؟ نه. اینو به هیچ کس نگفتم. اما حسام دیروز با یه خط ناشناس پیام داده که اگر نذارم هانیه رو ببینه از راه قانونی اقدام میکنه و هانیه رو واسه همیشه با خودش میبره. واسه امروز از قرار گذاشتم باهاش تا هانیه رو ببینه، بلکه شرش از سرم کم شه ایمان. اما میترسم این اولین و آخرین بارش نباشه. اگر بخواد مدام بره و بیاد زندگی ما به هم میخوره. من نمیخوام هانیه آسیب ببینه. ایمان ماشین رو کنار زد و گفت دوستش داری هما؟ معلومه که دوستش دارم. بچمه ها. کلافه گفت ای بابا. من اونو که نمیگم هما. حسامو میگم. نگاه ازش گرفتم و گفتم آهان زده به سر تیمان. مردی که معلوم نیست چند بار به هم نارو زده رو چطور میتونم دوست داشته باشم؟ خم شده از توی داشبورد جعبه‌ای بیرون کشید و به سمتم گرفت. جعبه رو برداشتم و با تعجب بازش کردم. یه انگشتر تکنگین خیلی قشنگ تو جعبه بود. گیج نگاهی به ایمان انداختم و گفتم این چیه؟ ایمان نفس عمیقی کشید و بعد از مکسی کوتاه به سمتم برگشت و بی مقدمه گفت اگر واقعا حسام رو دوست نداری پس با من ازدواج کن. با بهت و ناباوری خیره شدم بهش. چندین و چند حس مختلف داشتم. نمیتونستم منکر وجود شوق و هیجان تو قلبم بشم. ایمان رو دوست داشتم. از همون روز اولی که دیده بودمش. بعدها به خاطر ازدواج کردنش سعی کردم عین مجید و فوزیه نباشم و احساساتم رو تو قلبم مخفی کنم. نمیخواستم و نمیتونستم خودخواه باشم. اما تو اون لحظه مردی که روزی آرزوی رسیدن بهش رو داشتم و بعدها عشق بهش رو در درونم از این برده بودم جلوم نشسته بود و بی مقدمه ازم میخواست باهاش ازدواج کنم. بی اختیار دستم رفت روی دستگیره در و خواستم بازش کنم که ایمان بازومو گرفت و مانعم شد. کجا میری هما؟ خیره شدم بهش و بدون اینکه بخوام با تلخی گفتم چرا میخوای باهات ازدواج کنم؟ دلت واسم سوخته؟ فکر کردی تنها و بیکسم؟ چی باعث شده یه دفعه دل بکنی از لیلا و به منی که مثلا خواهرت بودم پیشنهاد ازدواج بدی؟ ایمان ناباورانه نگام کرد و گفت چی؟ دلم بسوزه برات؟
من باید منت تو رو هم بکشم که به پیشنهادم فکر کنی. کم به سر دور و اطراف نیست. من خیلی باید پررو باشم که از تو توقع جواب مثبت داشته باشم. منو ببین هما. قبل از هر چیزی این که تو هیچ وقت خواهر من نبودی. اینو قبلا هم بهت گفتم. بعد از اونم 1.5 سال از فوت لیلا گذشته. منکر عشقم هم نمیشم. من عاشق لیلا بودم. دوستش دارم و حتی الانم فوق‌العاده برای اون عشق احترام قائلم. اما لیلا فوت کرده. خیلی طول کشید تا این حقیقت رو باور کنم و قبولش کنم. اما به قول خودت من زندم و باید زندگی کنم. تو هم همینطور. قرار نیست به خاطر یه شکست زندگی تو ببوسی و بذاری کنار. نمیگم با من ازدواج کن. هرچند از ته قلبم دوست دارم این اتفاق بیفته. اما این وسط مهمتر از هر کسی و هر چیزی خود تویی هما. این که بدونی کجا و کنار کی آرامش داری. واسه همینه که من صبر کردم ببینم ماجرای اون مردک سینا به کجا میرسه. وقتی هم شنیدم حسام اومده هول ورم داشت. گفتم حتما به خاطر هانیه هم که شده هما میبخشه و برمیگرده. اما دیشب به خودم گفتم تا کی میخوای خودتو کنار بکشی و از دور منتظر خوشبخت شدن هما باشی؟ من دوست دارم هما. نمیخوام دروغ بگم و برات رویا ببافم. نمیگم عاشق و شیفتت شدم که با شرایطی که من دارم همچین حسی دروغه. ولی دوست دارم هما. اونقدر واسم محترمی که نمیخوام خم به ابروت بیاد. و اگر همین الان بگی یکی غیر منو میخوای و من بدونم اون یه نفر خوشبختت میکنه، اونقدر واسم عزیزی و با ارزش که بکشم کنار و بشم جای برادرت و برادری کنم برات. هرچند من هیچ وقت تو رو خواهر خودم ندونستم. هما، از نظر من دوست داشتن خیلی قشنگتر از عاشق شدنه. چون در کنار حس قلبی عمیقی که وجود داره عقل و منطقم هست. تو سکوت خیره شدم به روبروم. ایمان همیشه قشنگ حرف میزد. حرفاش بدجور به دلم نشسته بود و دروغ چرا؟ خسته بودم از زندگی پر از چالش و پرپراز و نشیبم. دلم آرامش میخواست. دلم یه روتین عادی زندگی میخواست. دلم میخواست منم عین باقی زنا یکی رو داشته باشم که دوستم داشته باشه. دوست داشتم یه بار دیگه مزه دوست داشته شدن و عشق رو تجربه کنم و بچشم و واسه خودم یه خانواده کامل داشته باشم. تصمیم گیری ساده‌ای نبود. اما من مدت زیادی بود ایمانو میشناختم. از شناخت هانی و اطمینانش به ایمان که میگذشتم من بیشتر از چشمام به این مرد اعتماد داشتم. بعد از سکوتی طولانی آروم گفتم زندگی کردن با من درد سرای خاص خودش رو داره. من یه دختر دارم. همسر سابقم ممکنه مزاحم زندگیمون بشه و در کل ممکنه هیچ وقت به اون آرامشی که تو زندگی قبلی داشتی در کنار من نرسی ایمان. حرفمو قطع کرد و با اطمینان گفت پای دوست داشتن که وسط باشه درد سراشم شیرین میشه. من هانیه رو عین دختر خودم دوست دارم. درد سرای حسامم بالاخره تموم میشه. تا ابد که ادامه نداره. همونطور که اون ازدواج کرده و رفته تو هم حق داری یه زندگی جدید واسه خودت بسازی هما. چند دقیقه‌ای با هم حرف زدیم. حوصله ناز کردن و به قول یکی از دوستام تاقچه بالا گذاشتن واسه مردی که منو از خودم بهتر میشناخت رو نداشتم. من ایمانو دوست داشتم. ایمان مهربون بود، حامی بود، قوی بود و من حق داشتم بعد از چندین سال سختی کشیدن و تلاطم بخوام به یکی تکیه کنم. واسه همین سنگی جلوی پاش ننداختم. فقط بهش گفتم باید مدتی با هم رفت و آمد داشته باشیم تا هم من با رفتار و اخلاق ایمان به عنوان شریک زندگی آشنا بشم، هم هانیه به حضورش تو زندگیمون عادت کنه. ایمان هم مخالفتی نداشت. هرچند خیلی خوب میشناختمش، اما میخواستم ببینم در مواجهه با هانیه و درد سرای خاص خودش چه عکس العملی نشون میده. تا قبل از این رفت و آمد ما با ایمان خیلی زیاد نبود. تو همون دفعات کم هم من توجهی به این مسائل نداشتم، چون قرار نبود به عنوان شریک زندگی بهش نگاه کنم. اما حالا قضیه فرق میکرد. شاید پیشنهاد ازدواج از طرف ایمان بیشتر عاقلانه به نظر میومد. اما من اگر پا گذاشته بودم رو همه چیزو بیدرنگ به قولی چراغ سبز نشون داده بودم، علتش فقط و فقط علاقه‌ای بود که سالها تو وجود خودم از بینش برده بودم. عصر اون روز با اصرار خود ایمان هانیه را برداشتیم و به محل قرارم با حسام رفتیم. حسام مثل همیشه شیک و مرتب با تیپی اسپورت و پاکتی کرم رنگ و یه دسته گل رز قرمز پشت میز کافه نشسته بود و مدام ساعتش رو چک میکرد. با نگرانی رو به ایمان گفتم میخوای تو نیای؟ اتفاقا میخوام بیام تا پسر خالت رو دل نکنه. دسته گل قرمز آورده واسه من. آقا رفته دوراشو زده، حالا برگشته واسه مخزنی. خندیدم و گفتم البته دسته گل رو برای تو نیورده. ایمان چپ چپ نگام کرد و گفت حواست باشه زیاد صمیمی بشی همونجا وسط کافه. سکوت که کرد با شیطنت گفتم
وسط کافه چی آقا؟ نیم نگاهی به هانیه که سرش گرم عروسکش بود انداخت و خودشو کشید سمتم و بی پروا گفت یه جوری ماچت میکنم که آقا حسام بره و پشت سرش رو هم نگاه نکنه. با خجالت لب گزیدم و سرم و پایین انداختم. تا حالا اینطور رفتار و حرکاتی از ایمان ندیده بودم. همیشه حد و حدودش رو با من رعایت میکرد. اما حالا انگار قضیه فرق کرده بود. واسه اینکه از اونجا فرار کنم دست هانیه رو گرفتم و با صدای لرزونی گفتم بریم تا دیر نشده مامان. ایمان سرخوش دنبالم را افتاد. این ایمان جدید رو تازه داشتم میشناختم. ایمانی که همیشه نقشه ی حامی رو داشت حالا داشت بی‌پروا محبت میکرد و این محبتش عجیب برام شیرین بود. جلوی کافه که رسیدیم ایمان دستم و محکم گرفت و در کافه رو باز کرد. اول هانیه وارد شد و پشت سرش من و ایمان شونه به شونه هم وارد شدیم. راستش دلم نمیخواست حسام انقدر زود از ماجرای بین من و ایمان با خبر بشه. اما ایمان انگار اومده بود تا به حسام بفهمونه رابطه‌ای بین ما شکل گرفته و برگشت حسام بیفایده بوده. حسام با دیدن ما با تعجب از جا بلند شد. سلام سردی به ایمان کرد و خم شد هانیه رو که از دیدنش ذوق زده شده بود بغل گرفت و بوسید. پشت میز نشستم و با جدیت گفتم خب دخترتم دیدی. رفع دلتنگی کن، زودتر برگرد سر زندگیت. حسام نیم نگاهی به ایمان انداخت و دست گلو به سمت من کشید و گفت این واسه توه. ایمان جلوتر از من دست گلو برداشت و نگاهی بهش انداخت و گفت هما از روز قرمز بدش میاد. تو هم به جای این کارا رفع دلتنگی کن چون فرصتت کمه. حسام اما با ملایمت گفت ایمان جان راستش من میخواستم با هما تنها حرف بزنم. اما الان که اومدی ازت میخوام به عنوان برادر هما باهاش حرف بزنی و ازش بخوای منو ببخشه. من یه خطایی کردم. قبول دارم بد کردم. حاضرم هم هر تاوانی رو بابتش بدم. اما ایمان حرفش رو قطع کرد. خودشو به سمت حسام کشوند و گفت تاوانش از دست دادن هما و دخترته. حاضر این تاوانو بدی دیگه. حسام گفت اما من اومدم تا همه چیزو درست کنم. تا هانیه توی خانواده واقعی بزرگ بشه. نمیخوام دخترم تک و تنها با مادرش زندگی کنه. بعدم دستی تو موهاش کشید و ادامه داد ایمان تو تموم این سالها تو عین یه برادر. ایمان صداشو بالا برد و حرف حسامو قطع کرد. من برادر هما نیستم. اینو تو بهتر از هر کسی میدونی حسام. پدرم با هما مشترکه یا مادرم که منو برادرش میدونی. اصلا میدونی چیه حسام؟ بذار حرف آخر رو همین اول بهت بزنم. من مدت هاست دیگه به هما به عنوان خواهرم نگاه نمی‌کنم. همون روزی که با قساوت طلاقش دادی و تنهاش گذاشتی باید به این فکر می‌کردی که هما اونقدر خانم و مهربون هست که خیلی زود یه نفر جای خالی تو رو واسش پر کنه. اون یه نفرم الان جلوت نشسته و مطمئن باش قدمی به عقب بر نمی‌داره. حسام مات و مبهوت مونده بود. باورش نمی‌شد این حرفا رو از زبون ایمان بشنوه. ایمانی که همیشه برادر جفتمون بود. حتی یکی دو بار بین شوخی و خنده به هم گفته بود مادرت چرا تو رو به عقد ایمان در نیورد و منم با جدیت گفته بودم ایمان برادرمه و بهتره دیگه همچین حرفی نزنه. حسام با خشم دستش رو مشت کرد. همیشه زود از کوره در میرفت و زودم از حرفای تندش پشیمون میشد. مشتی به میز کوبید که باعث شد توجه بیشتر مشتریا به سمت ما جلب بشه. چیه ایمان خان؟ بوی پول به مشامت خورده؟ گفتی یه دختر ساده و بیکس گیر آوردم، خامش میکنم و ثروتش رو از چنگش در میارم. با عصبانیت گفتم صدا تو بیار پایین. نمیبینی هانیه اینجاست؟ حسام اما اهل کوتاه اومدن نبود. تو اگه خیلی به فکر دخترتی اینقدر راحت وانه میدادی هما خانم. چیه؟ نکنه قبل طلاقم با هم در ارتباط بودید؟ اصلا از کجا معلوم که اون زن بیچاره واسه چی سکته کرده؟ شاید فهمیده شما سر و سری با هم دارید. حسام حرف میزد و من هرس میخوردم. اما من هرچی هرس میخوردم ایمان در عوضش خونسرد بود. یا لااقل سعی میکرد خودشو خونسرد نشون بده. با آرامش از گارسون خواست تا بیاد سمتمون. واسه خودش قهوه سفارش داد، واسه من و هانیه هم بستنی خرید. بعدم رو کرد به حسام و در حالی که اونو نگاه میکرد خطاب به من گفت هما جان تا تو و هانیه بستنی بخورید من و پسر خاله زبون نفهمت میریم یکم حرف میزنیم و برمیگردیم. با نگرانی نگاش کردم. چشماشو باز و بسته کرد و زمزمه کرد نگران نباش. بعدم نگاه تندی به حسام انداخت و گفت اگه میخوای جواب حرفاتو بگیری بیا بیرون کافه. چون من اونقدر شعور دارم که جلوی دختر دهنمو باز نکنم و هرچی لایقت هست رو به دیگری نسبت ندم. هر دو با توپ پر از کافه بیرون زدن. با نگرانی از پشت شیشه های تیره کافه بیرون رو نگاه میکردم. تو پیاده رو بودن و مشخص بود هر دو عصبانی‌اند.
با نگرانی رو به هانیه گفتم بستنی تو میخوری عزیزم، من برم زود بیام. از جات بلند نشی یا باشه. هانیه با کنجکاوی گفت واسه چی با بابا دعوا میکنی مامان؟ چرا نمیریم خونه مامان جون؟ من دوست دارم کنار بابام باشم. کلافه سری تکون دادم و گفتم بعدم با هم حرف میزنیم عزیز دلم. فعلا به حرف من گوش بده. از جا تکون نخور، بشین بستنی تو بخور تا من بیام. همین بیرونم، جای دوری نمیرم. بعدم رفتم سمت گارسونی که نزدیک در ورودی بود و انعامی بهش دادم و ازش خواستم حواسش به هانیه باشه تا من برگردم. خودم هم سری به سمت پیاده رو دویدم. دعواشون بالا گرفته بود و دست به یقه شده بودن. چند نفری هم جمع شده بودن و تلاش میکردن جداشون کنن. سری جلو دویدم و بازوی ایمانو گرفتم و کشیدمش عقب. چی کار میکنی ایمان؟ تمومش کن. هانیه بیاد ببینه خیلی بد میشه. حسام مایه قرمز رنگی کنار دهنش رو با پشت دستش پاک کرد و فریاد زد میخوای زن این بشی هما؟ زن یکی که ننه باباش مشخص نیست کی بودن؟ الحق که لیاقتت همینه. چون بابای خودت هم معلوم نیست کی بوده. از شنیدن حرفش تمام تنم یخ زد و ناخودآگاه بازوی ایمان رو رها کردم. حسام همین بود. تو عصبانیت هر حرفی به دهنش می اومد و به قول خودش دیگه مغزش کار نمی کرد. ایمان با خشم به سمتش حمله ور شد و محکم حالش داد عقب. حسام چند قدم عقب رفت و محکم زمین خورد و سرش به لبه یه جدول خیابون برخورد کرد و صدای بدی بلند شد. وحشت زده اسم ایمان رو صدا زدم. حس می کردم فشارم افتاده و همه چیز داره دور سرم میچرخه. فکر این که بلایی سر حسام اومده باشه دیوونم میکرد. دوستش نداشتم و تا ابد به زندگی باهاش بر نمیگشتم. مخصوصا با حرفی که زده بود بد جور از چشمم افتاده بود. اما به هر حال پسر خالم بود. پدر بچم بود و نمیتونستم در برابر حال بدش بی تفاوت باشم. حسام که با گیجی از جا بلند شد نفس راحتی کشیدم و خیالم راحت شد که زنده است. بازوی ایمان رو گرفتم و با گریه نالیدم بیا بریم ایمان، تمومش کن، تو رو خدا تمومش کن. حسام گیج و من چند باری پلک زد. مرد جوونی به همون نزدیک شد و با نگرانی گفت خانم، آقا، داره از سرشون میاد. باید ببریدش بیمارستان. من دانشجوی پزشکیم. ممکنه آسیب جدی به سرش وارد شده باشه. خدای نکرده یهو میفته میمیره، بیچاره میشیدا. با وحشت برگشتم سمت حسام. حسام با لجبازی دست مردی که کمکش کرده بود به ایستر رو عقب زد و گفت من خوبم، هیچ جهنمی هم نمیرم، ولم کنید. بعد همونطور که دستش رو به سر شکستش گرفته بود پشت به ما به سمت خیابون رفت. مایه قرمز رنگی از پشت سرش روی گردن و یقه لباسش ریخته میشد. وحشت کرده بودم و دلشوره بدی به جونم افتاده بود. یه حس عجیب و غریبی داشتم. انگار یکی به هم میگفت برو دنبالش، تنهاش نذار. رو به ایمان گفتم نگرانم ایمان، میترسم بلایی سرش بیاد. نکنه یه وقت ضربه‌ای به مغزش وارد شده باشه. تو رو خدا تو هوای هانیه رو داشته باش. نمیخوام حسام تو رو تو این شرایط ببینه. من مجبورش میکنم بره بیمارستان. ایمان که مشخص بود خودش هم حسابی ترسیده و نگرانه گفت باشه برو، من هانیه رو میبرم پیش سیما، بعد بهت زنگ میزنم میام پیشت. سری تکون دادم و به سمت حسام دویدم. با قدم‌های سست و گیج داشت راه میرفت. مشخص بود اصلا حال خوبی نداره. درست لحظه‌ای که یه قدمیش رسیدم زانوش خم شد و پخش زمین شد. دویدم و زیر بازوشو گرفتم که دوباره سرش به زمین نخوره. رنگ به صورت نداشت. به سختی چشماشو باز نگه داشته بود. نگاهی به اطراف انداختم. هنوز چند نفری که از اول اون معرکه حضور داشتن همون اطراف بودن. همون جوونی که میگفت دانشجوی پزشکیه با دیدن حال حسام با قدم‌هایی بلند به سمتمون دوید و گفت ماشین من همینجاست. کمک کنید ببریمش بیمارستان. خدایی نکرده ممکنه ضربه مغزی شده باشه. سری باشید خانم. بعدم داد زد و از چند نفر دیگه کمک خواست. سری با کمک اونا حسامو سوار ماشین کردیم. تمام تنش عین یخ سرد شده بود. اما صدای نفسای ضعیفش این امیدو به هم میداد که زنده است. مرد جوون ماشین رو راه انداخت. با گریه گفتم زنده میمونه. مگه نه؟ چی بگم والا؟ من تازه سال 4 پزشکیم. اینو باید پزشک متخصص بگه. سیل اشکام روونه شده بود و وحشت کل وجودم رو گرفته بود. کمی بعد ماشین جلوی در بیمارستان نگه داشت و با کمک همون جوون حسام رو روی برانکارد خوابوندن و به سمت اورژانس بردن. حسامی که کامل بیهوش شده بود و دیگه هیچ صدایی ازش در نمی اومد. منم اونقدر حالم بد بود که همونجا روی صندلی نشستم و با ایمان تماس گرفتم و ازش خواستم هرچه زودتر بیاد. شب شده بود و هنوز خبری از حال حسام نبود.
فقط یه پرستار گفته بود سطح هوشیاریش به شدت پایین اومده و بردنش بخش مراقبت‌های ویژه. من که حتی جون نداشتم سر پا وایسم. اما ایمان مدام در حال رفت و آمد بود تا بلکه بتونه خبری از حالش بگیره. خودم رو مقصر این اتفاق میدونستم. نباید اجازه میدادم حسام چیزی از رابطه ما بفهمه. میتونستم بعد از برگشتنش به کویت تو بی خبری عقد کنم و اون موقع دیگه حسام کاری از دستش ساخته نبود. ساعت حوالی 9 شب بود و از نگرانی داشتم دیوونه میشدم که ایمان با نگرانی از جا بلند شد و گفت دکترش اومد هما. دکترش اومد. هر دو سری به سمت دکترش دویدیم و سراغ حسامو گرفتیم. دکتر چند کلمه‌ای با همکارش صحبت کرد و بعد رو به ما گفت خدا را شکر سطح هوشیاریش کمی بالا اومده. به موقع آوردینش. اگر امشبو بتونه با همین روال بگذرونه میتونیم امید داشته باشیم تا فردا شب به هوش بیاد. اما خب همه چیز به حال امشب و سطح هوشیاریش بستگی داره. امیدتون به خدا باشه. انشاءالله که بلا رفت میشه. بعد روی کرد به ایمان و ادامه داد. ما همچین مواردی رو معمولاً گزارش میدیم با آگاهی. منتها دکتر امینی خیلی سفارش شما رو کردن. فعلا این ماجرا همینجا میمونه تا بعدن که وضعیت بیمار مشخص شد تصمیم درستی بگیریم. چون شرایط کمی بحرانی هستش. باید کار و حساسیت‌های شغل ما رو هم درک کنید. ایمان سری تکون داد و با صدای ضعیفی گفت خیلی ممنون آقای دکتر. انشاءالله که کار به اونجا نکشه. با رفتن دکتر نگران روی صندلی نشستم و گفتم منظورش چی بود؟ دکتر امینی کیه؟ چرا باید به آگاهی اطلاع بدن؟ ایمان کلافه چنگی به موهاش زد و گفت اون جوانی که شما رو رسونده به ایستگاه پرستاری گفته توی یه دعوا این بلا سر حسام اومده و سرش ضربه خورده. چون تو عالم بیهوشی بوده و وضعیتش مشخص نبوده باید به آگاهی اطلاع میدادن. من زنگ زدم مصطفی شاید بتونه کاری کنه. اونم گفت رئیس این بیمارستان از موکلای قدیمیشه و میتونه باهاش صحبت کنه. انشالله که مشکل حادی نباشه و تا صبح به هوش بیاد. اینا رو گفت و بعدم با اصرار منو رسوند خونه و هانیه رو هم از خونه امیر آورد و خودش رفت بیمارستان. تا صبح هزار جور کابوس دیدم. دعا می‌کردم حسام هوشیاریشو به دست بیاره و به هوش بیاد و شهر جدیدی دامنگیرمون نشه. نیمه های شب بود که حس کردم چیزی روی قلبم سنگینی میکنه. با حال بدی از جا بلند شدم و رومو کردم به آسمون خدا و اونقدر گریه کردم و بهش التماس کردم که دوباره حالم بد شد و روی زمین کنار تختم خوابم برد. با صدای زنگ گوشیم چشم باز کردم. با نگرانی نگاهی به اطراف انداختم و سری گوشیمو برداشتم. تمام تنم از خوابیدن روی زمین خوش درد گرفته بود و حس می‌کردم روزهای زیادیه که چیزی نخوردم. شماره ایمانو که دیدم هل زده، دکمه سبز رنگ رو زدم و گوشی رو جواب دادم. صدای آروم ایمان که به گوشم رسید انگار دنیا رو به هم بخشیده. به هوش اومده هما. به هوش اومده. حالش خوبه. احتمالاً تا آخر شب منتقل بشه بخش. از سرش عکس گرفتن خدا رو شکر. اون ریزی داخلی نداشته. حال اون میشم خوبه. همین الان دارم از پیشش میام. بین گریه هم خندیدم و گفتم خدا رو شکر. خدا رو شکر که به خیر گذشت. من الان میام. تلفن رو قطع کردم و تازه اون موقع بود که متوجه موبایل و کیف پول حسام شدم که پرستار تحویلم داده بود. گوشیشو برداشتم و بازش کردم. رمزش تاریخ تولد هانیه بود. لبخند تلخی زدم و رفتم تو لیست تماساش. از روز قبل خاله و عمو بالای 20 بار بهش زنگ زده بودن. همون لحظه که گوشی دستم بودم باز گوشیش زنگ خورد. میدونستم خاله بعد از مشکلاتی که از سر گذرونده نگرانی براش سمه. اما نمیدونستم چی جوابشو بدم. وقتی دیدم دست بردار نیست تماسو جواب دادم. صدای نگرانش پیچید توی گوشی. حسام معلوم هست کجایی؟ مردم از نگرانی مادر. امروزم جوابمو نمیدادی پا میشدم میومدم ایران ببینم چه غلطی داری میکنی. گلویی صاف کردم و سلام دادم. خاله با دلهره گفت هما جان تویی؟ حسام کجاست؟ چرا جواب تلفنشو نمیده؟ دیشب تا خود صبح خواب چشمم نیومد. حالش خوبه؟ گفتم خوبه خاله. دیروز خواست هانیه رو ببینه منم با هانیه رفتم. بعد کیف پول و گوشیشو تو ماشین من جا گذاشت. تماس گرفتم با هتل گفت صبح میاد ازم میگیره. اگر صبر کنید 1 ساعت دیگه من گوشی رو بهش میدم تا باهاتون تماس بگیره. خاله با تردید گفت راست میگی هما. چرا از تلفن هتل به من زنگ نزد؟ میدونست نگرانش میشم. خودت بعد از این همه تماس چرا یه بار جواب ندادی؟ سری دروغی سر هم کردم و گفتم ببخشید خاله. ما تا دیر وقت بیرون بودیم. گوشی تو ماشین بود.
بعدم من وقتی رسیدم بالا تازه یادم افتاد گوشیشو روی صندلی جلو کنار دستم جا گذاشتم. واسه همین دیگه نرفتم گوشی رو بیارم. الان تازه از تو ماشین برش داشتم که دیدم شما داری زنگ میزنی. من هانیه رو راهی مهد کنم، میرم هتل، بهش میدم، میگم بهتون زنگ بزنه. خاله با شوق گفت آشتی کردید هما؟ مگه نه عزیزم؟ الهی قربونت برم. میدونستم دلت نازکه، نمیتونی کینه به دل بگیری. جونی برای حرف زدن و قانع کردن خاله نداشتم. اصلا نمیدونستم خاله چطور خسته نمیشد از این همه مقاومت و نصیحت کردن من واسه برگشتن به اون زندگی جهنمی. بیدار شدن هانیه رو بهونه کردم و سری مکالمه رو تموم کردم. هانیه مدام بهونه حسامو میگرفت و حسابی کلافم کرده بود. به سختی راضیش کردم حاضر شه و بره مهد و خودم سری به سمت بیمارستان رفتم. حسام رو میخواستم بیارن تو بخش و ایمان میگفت حال عمومیش بد نیست و خدا رو شکر خطر رفع شده. وارد بخش که شد و ایمان خیالش راحت شد حالش خوبه، با اصرار فرستادمش خونه و خودم بعد از خریدن داروهای حسام رفتم بالا سرش. چشم بسته بود اما بیدار بود. انگار حضورم رو حس کرد که چشم باز کرد و نگاهی پرکینه بهم انداخت. با دیدنم پوزخندی زد و گفت چیه؟ لابد از خدات بود از شهرم خلاص شی، ولی موفق نشدی. نفس عمیقی کشیدم و گفتم مزخرف نگو حسام. حرف دیروزت هنوز یادم نرفته. چطور تو هر کاری دوست داری بکنی؟ هر حرفی دوست داری بزنی؟ اشکالی هم نداشته باشه. اما دیگرون حق عکس‌العمل نشون دادن نداشته باشن. به جای حق به جانب بودن یکم بابت حرفی که زدی شرمنده باش. با حسابانی این حالتم خودتی و غرور مزخرفت. پس واسه من نقش آدمای حق به جانب رو بازی نکن که اصلاً بهت نمیاد. روی صندلی نشستم و خیره شدم به زمین. حسام کمی سکوت کرد و بالاخره نتونست جلوی خودش رو بگیره و پرسید میخوای زنش بشی؟ نیم نگاهی بهش انداختم و گفتم از نظر تو اشکالی داره؟ چطور میتونی باهاش ازدواج کنی؟ تا دیروز میگفتی برادرته. هانیه دایی صداش میزنه. وقتی من هستم چرا باید سایه ناپدری بالای سر دخترم باشه؟ دستمو مشت کردم و با خشم گفتم این سوالو از خودت بپرس حسام. از خودت که با وجود داشتن زن و بچه رفتی با یکی دیگه پریدی. از خودت که تو این 1 سال خورده بعد از طلاق حتی یه بار زنگ نزدی حال دخترتو بپرسی. چون اونقدر غرق خوشی بودی که یادت نبود زن و بچه‌ای داری که تک و تنها تو یه کشور دیگه ولشون کردی و اومدی. تو هر بار با اون دختر به هم میزنی، میای سمت منو هر بار آشتی میکنی، بعدش به من نارو میزنی. واقعا فکر کردی من اونقدر احمقم که دوباره برگردم به اون زندگی یا ارزش من در این حده که بشم زاپاس زندگی تو؟ منم عین تو حق دارم انتخاب کنم. همونطوری که تو بین زن و دخترت با اون دختره اونو انتخاب کردی. انتخاب منم ایمانه. مردی که اونقدر مردونگی داره که با وجود فوت زنش تو این مدت یه بارم بهش نارو نزده. من همچین مردی رو تو زندگی میخوام حسام. مردی که وقتی کنارشم ترس نارو زدنش رو نداشته باشه. حسام بدون اینکه از موضعش کوتاه بیاد با وقاحت گفت خیلی خوب، مشکلی نیست. اما من هانیه رو ازت میگیرم. از جا بلند شدم و گفتم باشه، تلاشتو بکن. اما اگر وارد این جنگ بشی منم بیکار نمیشینم. اول اینکه حضانت هانیه تا 7 سالگی با منه. برا بعدش هم امیدوارم قانون اونقدر عادلانه باشه که با توجه به حضانتی که بهم دادی نتونی اونو ازم بگیری. متاسفم، اما تو واقعا لیاقت هیچ کمکی رو نداری. کیف پول و موبایلت رو هم میذارم اینجا. هم به مادرت زنگ بزن، هم خودت کارای ترخیص تو بکن. از الان تا 7 سالگی هانیه نمیخوام اطراف زندگیم ببینمت. که اگر ببینمت شک نکن ازت شکایت میکنم و تا ته این ماجرا میرم. با عصبانیت رو گرفتم ازش و بی توجه به صدا زدناش از اتاق و بعد از بیمارستان بیرون رفتم. وقتی زبونش انقدر خوب کار میکرد لابد توانش رو داشت خودش کارای ترخیصش رو بکنه. وارد پیاده رو که شدم چشمم به ماشین ایمان افتاد. پشت فرمون نشسته بود و سرش رو روی فرمون گذاشته بود و به ظاهر خواب بود. به سمتش رفتم و ضربه‌ای به شیشه زدم. سر بلند کرد و با چشمای قرمز شده از خستگیش لبخندی بهم زد و گفت خوبی؟ ببخشید، یه لحظه خوابم برد. نیم نگاهی به ساعتش انداخت و گفت چرا اینقدر زود اومدی؟ سوار ماشین شدم و گفتم برو خونه ایمان. این آدم ارزش کمک کردنم نداره. فقط زنگ بزن مصطفی فردا برای کارای ترخیصش بره. پرستار میگفت امروز باید اونجا باشه. انقدر حق به جانبه و زبونش تلخه که ترجیح میدم دیگه نبینمش. ایمان بی حرف ماشین رو به حرکت درآورد. منم اونقدر خسته بودم که میخواستم برم خونه و تا تعطیل شدن هانیه چند ساعتی بخوابم.
تازه وارد آسانسور شده بودم و از فرط خستگی تکیه داده بودم به اتاقک آسانسور و چشمامو بسته بودم که یه دفعه فرو رفتم تو آغوش گرم ایمان. بهت زده اسمشو صدا زدم که زیر گوشم زمزمه کرد: دوست دارم هما، بیشتر از چیزی که فکرشو بکنی. حرفش هنوز تموم نشده بود که در آسانسور باز شد و تا بخوام به خودم بیام ایمان سری رهام کرد و فوراً از آسانسور بیرون زد و به سمت واحد خودش رفت و من مات و مبهوت خیره شده بودم به صورت قرمز شده از هیجان خودم تو آینه آسانسور و به این فکر می‌کردم که این اولین باری بود که یه نفر تونسته بود قلبم رو اینطور به لرزه در بیاره. حتی شیرین تر از اون حسی که اون زمان حس می‌کردم نسبت به حسام دارم. از مصطفوی خبر گرفته بودم و میدونستم حسام از بیمارستان ترخیص شده و با فشار مصطفوی و تهدید به شکایت کردنش و کشیدن پای خانواده‌اش به ایران مجبور شده بود بلیط بگیره و فعلا برگرده کویت. بعد از برگشتش یه روز خاله بهم زنگ زد. انگار حسام رفته بود و همه چیزو کف دستش گذاشته بود که خاله بدجور توپش پر بود و حسابی از خجالت هم در اومد. پسر خودش حق داشت بزن و بچه‌ش رو بزنه. اما من حق نداشتم بعد از 1 سال خورده تنهایی مجدد ازدواج کنم. میگفت تو از اولم چشم دنبال ایمان بوده. واسه همین راه به راه پاشو به زندگیت باز میکردی و هیچ وقت دل نمیدادی به دل پسرم. حرفاش واقعا تاثیر بدی روم گذاشته بود. حس میکردم خاله حق داره و من با وجود یه دختر این اجازه رو ندارم که مجدد ازدواج کنم. دلخور تلفن رو روی خاله قطع کردم و دوباره گذاشتمش تو بلک لیست تا خشمش فروکش بشه و بتونم منطقی باهاش حرف بزنم. بعد اون جریان رابطه من و ایمان بیشتر شده بود. طبق یه قانون نانوشته ایمان هر روز صبح زود میومد دنبال هانیه و میرسوندش مهد و من ظهر میرفتم دنبالش و با هم میرفتیم دنبال ایمان و برای نهار میومدیم خونه. انگار واقعا تبدیل به یه خانواده شده بودیم. هانیه اگرچه ایمان رو دایی صدا میزد اما تو وجود ایمان دنبال محبت پدرانه بود. هر چیزی رو که من در اختیارش نمیذاشتم از ایمان طلب میکرد و گاهی شب و موقع خواب بهونه ایمانو میگرفت. و ایمان اگرچه هیچ وقت پدر نشده بود اما انگار خیلی خوب بلد بود این نقشو بازی کنه. روزها در گذر بود و پاییز به آخر رسیده بود که تصمیم گرفتیم عقد کنیم و رابطمون رو رسمی کنیم. مدتی بود هانیه فهمیده بود رابطه من و ایمان چیزی فراتر از رابطه قبله و اگرچه هر از گاهی سراغ پدرش رو میگرفت اما عادت کرده بود به حضور ایمان و خیلی زود تونست جای خالی پدرش رو با مردی که دایی صداش میزد پر کنه. یادم دی ماه همون سال بود و در تدارک خرید عقد بودیم. قرار بود ایمان واحد خودش رو خالی نگه داره و برای زندگی به واحد من بیاد. اینجوری منم راحت تر بودم چون توانش رو نداشتم تو خونه ای که پر از خاطرات شیرین لیلا بود پا بذارم و وارد حریم امنش بشم. مبل و فرشای خونه خودم رو فروختم و خونه رو از نو دکور کردیم. وسایل بزرگترین اتاق خونه که قبلا برای مادرم بود رو منتقل کردیم به اتاق خودم و اون اتاق رو با کمک ایمان چیدیم و واسه هانیه که بزرگ شده بود تخت و سرویس خواب نو خریدیم. همه چیز اونطوری که می‌خواستم داشت پیش میرفت. ایمان کمتر میرفت سر خاک لیلا و محبتش من و هانیه به قدری بود که بیشتر از قبل عاشقم کرده بود و حتی لحظه‌ای بابت انتخابم پشیمون نبودم. قرار عقد رو گذاشته بودیم واسه اواخر اسفند ماه. قرار بود مراسم رو خیلی جمع و جور بگیریم. از طرف ایمان فقط پدر و مادر لیلا حضور داشتن و از طرف من امیر و همسرش و عمو محمود. مصطفوی هم مهمون ویژه‌ای بود که تو اون سالها نه به عنوان یه وکیل بلکه به عنوان یه برادر همیشه کمک حال من و ایمان شده بود. یادم اوایل اسفند ماه بود و داشتم از خرید یه سری خورده‌ریز آشپزخونه برمیگشتم خونه تا بعدش برم مهد دنبال هانیه. تازه پشت چراغ قرمز ایستاده بودم که از دور چشمم به زن جوونی افتاد که نیم رخش برام آشنا بود. کمی جلوتر تو پیاده رو نشسته بود و یه گلیم کوچیک جلوش پهن کرده بود و مشغول دست فروشی بود. اول فکر کردم اشتباه دیدم اما خوب که دقت کردم متوجه شدم زینبه. تو اون سالها هیچ خبری ازش نداشتم. از زندون که آزاد شده بود یه بار مصطفوی گفت رفته پیش خانواده پدریشو، منم دیگه سراغی ازش نگرفتم. با کنجکاوی ماشینو پارک کردم و به سمتش رفتم. سرش پایین بود و داشت اجناسشو مرتب میکرد. چند تا لیف و جوراب و دستکش و کلاه بافتنی تو بساطش بود که با توجه به تموم شدن زمستون مشتری خاصی هم نداشت. بهش نزدیک شدم و جلوش زانو زدم و با صدایی که به زور از ته حلقم خارج میشد گفتم خوبی زینب؟ وجد زده سرشو بالا گرفت. با دیدنم اشک توی چشماش جمع شد و سری بساطشو جمع کرد. مچ دستشو گرفتم و گفتم کجا میری زینب؟ من زینب نیستم. مزاحم نشو خانم. شک نداشتم خودشه.
لاغر شده بود. پوستش کدر شده بود. اما چشماش همون چشما بود. احساس می‌کردم ازم خجالت می‌کشه. واسه همین با محبت گفتم وایسا زینب جان، میخوام باهات حرف بزنم. با بغض خیره شد تو صورتم و گفت چی از جونم میخوای؟ خانواده‌مو نابود کردی بس نبود؟ منو به این حال و روز انداختی بس نبود؟ دیگه چی میخوای؟ با تعجب گفتم زینب، خانواده‌ات تاوان خطا و زیاده خواهی خودشونو دادن. تو اینو باید بهتر از هر کسی بدونی. اش نشست روی گونه‌ش و تون تون بساطش رو جمع کرد و از جا بلند شد. جلوشو گرفتم و گفتم بیا برسونم زینب. تو را یکم حرف بزنیم. بی انصاف نباش. من که کاری به کار شما نداشتم. بعد از طلاقم از جمیل حتی از ایران رفتم و خودم از دیدن مادرم منع کردم تا با خانواده‌ات به مشکل نخورم. اونا بودن که دوباره اومدن سراغ من. من چی کار باید میکردم؟ من میبخشیدم، قانون ازشون نمیگذشت. به سختی قانعش کردم با هم سوار ماشین شه. با حسرت نگاهی به ماشینم انداخت و گفت جمیل آرزو داشت همچین ماشینی واسه خودش بخره. آقام که ورشکست شد همه داراییمون رفت. من سنم کم بود. زودتر کنار اومدم. اما جمیل براش سخت بود کنار اومدم با نداری و بدبختی. سوار ماشین که شدیم چنگی به بساطش زد و خیره شد به بیرون. و کمی بعد خودش به حرف اومد. جمیل دوستای پولدار زیاد داشت. دوست که نه. مگس دور شیرینی. آدمایی که روزی دستشون رو گرفته بود و حمایتشون کرده بود وقتی فهمیدن جمیل از دار دنیا فقط ماشین زیر پاش براش مونده که اونم باید بفروشه یکی یکی طردش کردن. جمیل خیلی تنها شده بود. از یه طرف نامردی دوستاش، از یه طرف فشار آقام و مادرم برای به دست آوردن پول داشت دیوونش میکرد. واسه همین بود که وقتی فهمید دختر هانیه زنده است و هیچ خبری از مادرش و ثروتی که به نام مادرش نداره تصمیم گرفت پا پیش بذاره و نقش یه عاشق رو براش بازی کنه. من از اول مخالف بودم. میدونستم ته این ماجرا همه به درد سر میافتیم. از طرفی وقتی دیدم دلم برات سوخت. حقت نبود بعد از سختیایی که جمیل ازش حرف میزد همچین بلایی سرت بیاد. واسه همین سعی کردم دور از چشم همه آگاهت کنم تا دست بکشی از این وصلت. اما به حرفم گوش نکردی و منم کتک بدی خوردم و کلم بی خیال ماجرا شدم. خیلی دلم میخواست همون روزی که تو سول زندونیت کردن کمکت کنم. اما فاطمه چشم بر نمی داشت ازم. میدونستم فرصتی گیر بیارم به مادرت زنگ میزنم. واسه همین بدجور مراقبم بودن. بعد از پیدا شدنت همه فکر کردن کار منه و حسابی از خجالتم در اومدن. از طرف دیگه فاطمه عقد کرده بود. درسته ما رسم جهیزیه نداریم. اما خب همون 4 تا تیکه‌ای هم که باید میدادیم باید براش پولی دست و پا میکردیم و آقام امیدش به پولی بود که قرار بود از مادرت بگیره. میخواست هم بدهیاشو بده هم کاری واسه جمیل جور کنه و هم فاطمه رو عروس کنه. اما نقشه هاشون همه نقشه براب شد و آبرومون تو کل طایفه رفت. اونقدر اوضاع مالی خراب بهشون فشار آورده بود که فاطمه قید ازدواجش رو زده بود. تو سرش فکرای ترسناکی بود. میرفت خونه این اون کار میکرد و تو همون روزا چشمش مرد پولداری رو گرفت که هم زن داشت و هم بچه. اما با وجود متأهل بودنش با اون مرد رابطه برقرار کرد و تهش هم که خودت میدونی چی شد. میخواست طلاق بگیره و زن دوم اون مرد بشه تا به قول خودش از نداری و بدبختی نجات پیدا کنه. لگد زد به بخت خودش وگرنه شوهرش مرد خوبی بود. اقوام خودمون بود. حتی اصلاً پی جهیزیه نبود. میگفت نمیخواد هیچی بیاری. همون 4 قلمی هم که تو قرار بوده بیاری خودم میخرم. میخواست واسش مراسم جمع و جور بگیره و با هم برن سر خونه زندگیشون. اما فاطمه عین مادرم زیاده خواه بود. هم عروسی مجلل میخواست، هم طلا و جواهر، هم خونه لوکس و وسایل مدروس. واسه همین چشم بست رو علاقه شوهرشو بهش نارو زد. و وقتی فهمید برای اون مرد یه سرگرمی بوده، خودشو خلاص کرد و داغ تازه‌ای به دل مادرم گذاشت. قلب مادرم جوری پر از کینه بود که نمیخواست و نمیتونست قبول کنه علت تمام اتفاقات بد خودشه. خودشو کینه‌ای که سالها تو دلش نگه داشته بود. آبجی فاطمه که فوت شد، کینه مادرم بیشتر شد. جوری که شک نداشتم بعد از گرفتن اسناد است و زندت نمیذاشت. این بار دیگه پای انتقام و یه دست رازی وسط نبود. این بار قصد جون تو کرده بود تا به قول خودش تن مادرت رو تو گور بلرزونه. من میترسیدم این انتقام دودش تو چشم خودمون بره هم. واسه همین با وجود این که میدونستم عاقبت این لو دادن ختم میشه به زندون رفتنشون، کار خودمو کردم. چون اگر نمیگفتم ممکن بود جون تو رو ازت بگیرن و تاوانش ممکن بود دامن هممون رو بگیره. جمیل و مادرم که افتادن زندون، آقام از غصه و بی‌آبرویی دق کرد.
دیگه تو فامیل کسی حتی جواب سلاممون رو هم نمیداد. و این واسه آقام که روزی واسه خودش کسی بود و ارج و منزلتی داشت خیلی سنگین تموم شده بود. بعد از فوتش من موندم و خانواده‌ای که چشم دیدنمو نداشتن. یه روز خونه خاله، یه روز خونه عمه. هیچ کسی چشم دیدنمو نداشت. منو اینه یه لکه ننگ میدونستن. زندون رفته بودم. از نظرشون بی ارزش و پست بودم. صدق سر مادری که همیشه با همه دعوا داشت و پدری که سر پول هیچ کس رو واسه خودش نگه نداشته بود و در آخر با کلی قرض و بدهی فوت شده بود، چشم دیدن منو نداشتن. یه مدت بی حرمتی و بی توجهی رو دوام آوردم. آخه جایی واسه رفتن نداشتم. مجبور بودم عین یه نوکر براشون کار کنم و تهش 1000 جور حرف بشنوم. 100 بار تا پای از بین بردن خودم رفتم. اما جرأتشو نداشتم هما. الانم با پولی که داشتم این بساطو جور کردم. بلکه بتونم کم کم مستقل شم و یه اتاق واسه خودم بگیرم. سربار بودن خیلی بده هما. خیلی. زینب به اینجای حرفش که رسید دیگه گریه عمونشو بریده بود و نمیتونه ادامه بده. هیچ کسی اندازه من اما نمیتونه زینبو درک کنه. میفهمیدم چی میگه. حس سربار بودن رو درک میکردم. ماشین رو کمی جلوتر جلوی یه پارک نگه داشتم و گفتم الان کجا زندگی میکنی؟ خونه خالم. خاله‌ای که خودش این کینه رو انداخت به دل مادرم و بعد خودش رو کشید کنار. 2 تا پسر و 2 تا دختر داره. پسراش چشم دیدنمو ندارن و دختراش میگن من باعث آبروریزی‌ام. روزا میام اینجا بساط میکنم تا کمتر حرف و حدیث بشنوم. عصرا هم میشم نوکر گوش به فرمان خالم. پرسیدم خواهرات کجا؟ برادرت. پوزخندی زد و گفت اسمشون خواهر و برادره. سرشون گرم زندگی خودشونه. ایرانم نیستن. بهونه‌شون هم اینه که زن مردمن و نمیتونن ازم حمایت کنن. البته هر از گاهی برام پول میفرستن. برادرم هم صدق سر زنش انگار نه انگار خانواده‌ای داره. از وقتی جمیل و مادرم رفتن زندون خط کشیده رو ما و دیگه اسم ما رو هم نمیاره. حقم داره. تو این سالها بارها جلوشون در اومد که این کارو نکنید، اما به گوششون نرفت. میگه خودتون کردید، الانم خودتون تاوانش رو بدید. یکی از خواهرامم هر از گاهی پولی برام میفرسته، اما اونم اونقدر تحقیرم میکنه که ترجیح میدم چیزی ازش نخوام. آدرس خونه خالش رو ازش گرفتم. تقریبا تو منطقه خوبی ساکن بودن. زینب رو که پیاده کردم شمارم رو بهش دادم و گفتم هر کمکی لازم داشتی روی من حساب کن زینب. یه روز تو بهم کمک کردی و جونم رو نجات دادی. الان نوبت منه. نمیخوام احساس کنی دارم بهت ترحم میکنم. صرفا به خاطر اینکه حال روزت رو درک میکنم میخوام بهت کمک کنم. هر وقت شرایطشو داشتی بهم زنگ بزن. شماره رو ازم گرفت و خداحافظی کرد و رفت. 3 روز بعد از اون ماجرا بود که زینب بهم زنگ زد. میگفت خسته شده از توهین شنیدن و تحقیر شدن. و تنها چیزی که ازم خواست این بود که اگه بتونم یه کار ثابت براش شروع کنم که بتونه باهاش زندگیشو جمع کنه. بهش قول دادم فکری براش کنم و بعد از تماسش زنگی به مصطفی زدم و ماجرا رو باهاش در میون گذاشتم و اونم قول داد پیگیری کنه و خیلی زود خبرم بده. 2 روز بعد وقتی درگیر خرید لباس واسه هانیه بودم مصطفی زنگ زد و خبر داد یکی از همکاراش که تازه دفتر وکالت زده دنبال یه منشیه و اونم زینبو بهش معرفی کرده. شماره زینبو بهش دادم و خودم قبل از اون بهش زنگ زدم تا خبر رو بهش بدم. ساعت نزدیکای 9 شب بود و داشتیم با ایمان و هانیه از خرید برمیگشتیم که بالاخره بعد از چند بار زنگ زدن زینب با صدای آرومی جوابم رو داد. صدای گرفتش رو که شنیدم با کنجکاوی جوی حالش شدم که یه حوزه زیر گریه و گفت برادر شوهر دختر خالم ازم خواستگاری کرده. اما از وقتی که خانواده شوهر دختر خالم فهمیدن جنگ رو افتاده. پسر سفت و سخت ایستاده که منو میخواد و اونا هم گفتن دختر یه خانواده بی آبرو رو واسه پسرشون نمیگیرن. این وسط هم عالیه دختر خالم رو مقصر آشنایی ما دونستن. شوهرش باهاش دعوا کرده و اونم به قهر اومده خونه خاله. از وقتی اومده هر حرفی تو دهنش بوده بار من کرده هما. پیله کرده خاله منو از خونش بندازه بیرون. زنگ زدم خواهرم. گفت برات پول میفرستم فردا برو دنبال یه اتاق اجاره‌ای. اما کی به یه دختر تنها اتاق اجاره میده؟ این مدت چند بار رفتم دنبال قیمت گرفتن. هر کی میدونست یه دختر تنهام میگفت جایی واسط نداریم. الان نمیدونم باید چی کار کنم. ماجرای پیدا شدن کارو بهش گفتم و ازش خواستم بهم فرصت بده تا فکری واسش کنم. شاید هر کسی جای من بود زینبو به گناه خانواده‌اش مجازات میکرد، اما من خیلی خوب میدونستم زینب تو این ماجرا هیچ گناهی نداره و تموم مدت تلاش کرده منو با خبر کنه و حتی بابتش کتکای بدی خورده بود. از طرفی اون حس بی‌پناهی و سربار بودن رو
خیلی خوب درک می‌کردم و دلم نمی‌خواست دختر دیگه‌ای به گناه نکرده تو این شرایط قرار بگیره. موضوع رو که با ایمان مطرح کردم پیشنهاد داد و گفت خیلی راه‌ها هست واسه کمک کردن به این دختر. بستگی داره تو چقدر بخوای خودتو درگیرش کنی و چقدر بخوای بهش کمک کنی. صادقانه گفتم خودت میدونی من از این خانواده دل خوشی ندارم ایمان. اما حساب زینب با بقیه اهل خانواده فرق داره. ایمان، این زینب بود که شک به دلم انداخت و باعث شد من تو رفتار خانواده‌اش دقیق بشم. بابت خبر دادنش به منم زیاد تاوان داده. میخوام کمکش کنم، اما نمیخوام لقمه آماده بذارم جلوش. ایمان وارد پارکینگ شد و گفت خیلی خوب، 2 راه داری. یا یه خونه براش اجاره کنی توی منطقه خوب تا کسی به مجرد و تنها بودنش کار نداشته باشه، یا همین واحد پایین رو تخلیه کنیم و در اختیارش بذاریم. کمی فکر کردم و گفتم نه، نمیخوام نزدیک زندگیم باشه. به مصطفی میسپرم بگرده دنبال یه سویت جمع و جور. اجاره چند ماه اولش رو میدم، ولی بهش میگم بعد از 6 ماه که کمی خودش رو جمع و جور کرد خودش اجاره رو بده. اینجوری هم اون احساس دین نمیکنه، هم به زندگی من نزدیک نمیشه. به هر حال احتیاط شرط عقله. من فقط براش کارو یه سرپناه پیدا میکنم. واقعیش به خودش و همت خودش بستگی داره. موافقت ایمان رو که گرفتم با مصطفی هماهنگ کردم و ماجرا رو براش گفتم. اونم قول داد تا آخر هفته یه جای خوب و مناسب واسه زینب پیدا کنه و تاکید کرد زینب از اول هفته جدید باید بره محل کارش تا با کار و وظایفش آشنا بشه. شاید زینب اگر یه غریبه بودم این کارو براش میکردم، چون خودم یه روز تو اون شرایط بودم و خوب درکش میکردم که چطور داره زجر میکشه. با ساکن شدن زینب توی سویت 30 متری ته یه کوچه بنبست خیالم تو حدودی راحت شد. صاحب خونه زن و مرد مسنی بودن که بچه‌هاشون ایران نبودن و تو زمان جنگ همگی از ایران رفته بودن و اونا هم برای فرار از تنهایی بخشی از خونه بزرگشون رو تبدیل به یه سویت جمع و جور کرده بودن. جوری که ورودیش هم از در پشتی حیاط بود و زینب کاملا مستقل بود. اجارهشون هم نسبت به همه جا کمتر بود و تنها خواسته‌ای که داشتن این بود که زینب تو اوقات بیکاری بهشون سر بزنه تا از تنهایی در بیان. رو هم رفته زن و مرد خوبی بودن و به ظاهر قابل اعتماد. شروع کار و مستقل شدنش روحیش رو حسابی عوض کرده بود و بابت این تغییر همیشه از من ممنون بود و من خدا رو شکر می‌کردم که تونسته بودم کمکی بهش بکنم. البته که من هر قدم خیری برمی داشتم واسه شادی روح سلمان و هانیه بود، چون این ثروتی که الان دست من بود امانتی بود که اونا به دست من سپرده بودن. زودتر از چیزی که فکرش رو می‌کردم موعد مراسم عقدمون رسید. همه ی کارا رو کرده بودیم. خونه برای ورود ایمان حاضر بود و من سراپا شوق و هیجان بودم. این وسط خاله عمام مدام سعی می‌کرد با خطای مختلف هم زنگ بزنه و منو از اون ازدواج منصرف کنه. اوایل با زبون خوش، بعدها با تهدید و داد و بیداد. میگفت به محض اینکه هانی 7 ساله شد حسام میاد و اونو ازت میگیره و من امید داشتم به حرفای مصطفی که میگفت تو حضانت هانیه رو داری و حسام نمیتونه به راحتی حضانت رو ازت بگیره، مخصوصاً که وضع مالی خوبی داری. سعی می‌کردم زیاد به تهدیدهای خاله اهمیت ندم و حواسم به مراسم عقد جمع و جور خودمون باشه. مراسم عقد رو توی محضر گرفتیم. قبل از عقد خودم پیشنهاد دادم تا سری به مزار لیلا بزنیم. من نمیخواستم و نمیتونستم یاد و خاطره لیلا رو از ذهن ایمان پاک کنم و سعی می‌کردم همیشه به اون احترام بذارم. به هر حال هر دوی ما تجربه یه زندگی مشترک رو با شخص دیگه‌ای داشتیم و همونطور که من از ایمان انتظار داشتم در مواجهه با حسام منطقی برخورد کنه، خودم هم باید همین کارو می‌کردم. نیم ساعتی ایمان رو با لیلا تنها گذاشتم و سری به مزار مادرم زدم. دست گل مریمی رو روی سنگ قبرش گذاشتم و با بغض دستی به سنگش کشیدم. منو می‌بینی مامان؟ مگه نه؟ حواست بهم هست؟ یه وقت تنهام نذاری یا؟ نسیم ملایمی وزید و حس کردم بوی عطر موهای هانیه به مشامم رسید. لبخندی زدم و بوسه‌ای به خاکش زدم. شک نداشتم حواسش بهم بود. اون روز تو محضر بله رو که گفتم صدای گریه ضعیف مادر لیلا به گوشم رسید. هیچ دلم نمیخواست این پدر و مادر داغ دیده تو مراسم ما حضور داشته باشن. اما رابطه ایمان با اونا خیلی صمیمی و خوب بود. حتی با وجود اون تهمتی که اوایل بهش زده بودن، بازم ایمان ازشون دلگیر نبود و بهشون حق میداد. و به شدت بهشون احترام میذاشت و دوستشون داشت. میگفت این پدر و مادرم میمونن. واسه همین دعوتشون کرده بود و اونا هم با بزرگواری تمام قبول کرده بودن و اومده بودن. با غصه نگاهی بهش انداختم. بهش حق میدادم. دخترش رو تو اوج جوونی با 1000 جور حسرت از دست داده بود و حالا به اصرار ایمان شاهد عقد دامادش بود. بی اختیار از جا بلند شدم و به سمتش رفتم.
با چشمای خیس از اشک زمزمه کردم: من مادر ندارم. اگر قابل بدونی بعد از این شما جای مادرم باشید. اینو که گفتم گریه جمیله خانم شدت گرفت. دستور گردنم انداخت و محکم بغلم کرد. با بغض و بغلش موندم و آروم تر شد از بغلش بیرون اومدم. پدر لیلا با چشمای قرمز شده از غم کمی به همون نزدیک شد. جعبه‌ای به سمتم گرفت و با صدای مغموم گفت: اینو سر عقد به دخترم هدیه دادم. با تعجب در جعبه رو باز کردم. گردنبند طلایی لیلا بود. یه گردنبند با زنجیر بلند و پلاکی از قلب که وسط اون قلب اسم ایمان به فارسی نوشته شده بود. آقا محمد نفس عمیقی کشید و گفت: انتخاب خود لیلا بود. عین چشماش مراقبش بود. اینو بهت میدم تا بدونی تو جای دخترمو نگرفتی. تو خود دخترمی. این لیلای منی. عمر دخترم به دنیا نبود. پس لطفاً تو به جاش زندگی کن. اینو گفت و دیگه طاقت نیاورد. پشتشو به ما کرد و با شونه‌های خمیده همراه زنش از محضر بیرون زدن. با غصه روی صندلی نشستم و خیره شدم به مسیر رفتنشون و رو به ایمان گفتم: کار درستی کردیم ایمان. کاش لااقل دعوتشون نکرده بودی. خیلی اذیت شدن. ایمان دستمو گرفت و بوسه‌ای به پشت دستم زد و با صدایی لرزون گفت: آره عزیزم، کار درستی کردیم. زیپ کیف قرمز رنگ هانیه رو کشیدم و برای 1000مین بار صداش زدم: هانیه، مدرسه دیر شد. ایمان با لبخند از پشت بغلم کرد. بوسه‌ای به سرم زد و گفت: خسته نشده انقدر داد زدی؟ ولش کن، خسته است. بذار یه روز مدرسه نره. کلافه گفتم: همین تو طرفشو میگیری که لوس میشه دیگه. بعدم امروز روز معلمه. کلی برنامه دارن تو مدرسه. پدر منو در آورده تا کادوی معلمش رو خریدم. اون وقت الان نره؟ بعدم ایمان خان. یهو حرفم با حالت تهوع عجیبی که یه دفعه به سراغم اومد قطع شد. دستمو جلوی دهنم گذاشتم و سعی کردم خودمو کنترل کنم. ایمان با نگرانی گفت: چی شد هما؟ چرا اینطوری شدی؟ رنگ برو نداری. 1 سال و 2 ماه از ازدواجمون میگذشت و تقریبا 6 ماهی بود که دلم یه بچه میخواست. بچه‌ای که پدرش ایمان باشه. ایمان با نگرانی زل زده بود بهم و سعی میکرد فشارمو بگیره و من ذهنم پی این بود که تاریخ آخرین دورم کی بود. مدتی بود با گسترش کار فروشگاه به پیشنهاد امیر و کمک سیما به جای خرید مانتو شلوار آماده یه تولیدی دوخت زده بودیم. و زیر نظر سیما که خودش خیاط ماهری بود 15 تا زن و 4 تا مرد رو استخدام کرده بودیم. پارچه ها با نظارت سیما خریده میشد و خودش به کار دوخت خیاطا نظارت میکرد و اینجوری قیمت مانتوها خیلی ارزون تر در می اومد و مشتریای مغازه هم بیشتر شده بود و امیر حسابی از فروش راضی بود و دقیقاً همین درگیری ها ذهن منو از خودم دور کرده بود. واسه همین یادم نمی اومد آخرین بار کی دوره شده بودم. ایمان با نگرانی گفت: فشارت رو 8. خوبی هما؟ میخوای ببرمت درمونگاه عزیزم؟ ناخودآگاه لبخند محوی روی لبم نشست. ایمان با دیدن لبخندم با تعجب گفت: به سلامتی زده به سرت هما. میگم فشارت پایینه. یخ کردی. رنگ برو نداری. اون وقت تو لبخند میزنی. دراز کشیدم روی کاناپه و با هیجانی که سعی میکردم مخفیش کنم گفتم: هانیه رو میبری مدرسه عزیزم؟ امروز حتما باید بره. ایمان با نگرانی دستی به صورتم کشید و گفت: خوبی هما؟ دستشو گرفتم و گفتم: خوبم. فقط هانیه رو ببر مدرسه بعد بیا خونه. با 1000 جور خواهش و قول این که حالم خوبه ایمان و هانیه رو راضی کردم برفتن. به محض رفتنشون سری تست گرفتم و مطمئن شدم که باردارم. قبل از اومدن ایمان سری رفتم لباس عوض کردم و آرایش ملایمی کردم تا وقتی اومد بتونم سورپرایزش کنم. واسه همین سری رفتم سراغ کمد هانیه. از توش یه جفت کفش نوزادی سفید رنگ که هیچ وقت باش نکرده بودم و در آوردم و با یه یادداشت گذاشتم روی میز ناهارخوری. دلم میخواست بعد از این همه انتظار ایمانو غافلگیر کنم. خودمم رفتم تو آشپزخونه و با هیجان منتظر موندم. بهش سپرده بودم خریدم بره تا فرصتی برای انجام کارام داشته باشم. در نهایت ساعت نزدیک 10 بود که سر و کلش پیدا شد. رفتم تو آشپزخونه و آروم همونجا وایسادم. ایمان چند باری اسممو صدا زد و وقتی دید جواب نمیدم به عادت همیشه خریدا رو روی میز ناهارخوری گذاشت. از گوشه کابینه سرکی کشیدم. توجهش به کفشا و یادداشت جلب شده بود. کفشا رو برداشت و مات و مبهوت بهشون نگاه کرد. بعد نگاهش به یادداشت افتاد و اونو برداشت. روش نوشته بودم: من دارم میام بابایی. با دست لرزون صندلی رو کشید و نشست روش. چند لحظه ای سکوت مطلق و بعد یه دفعه با صدای بلندی زد زیر گریه. ترسیده بهش نزدیک شدم.
ایمان با دیدنم از جا بلند شد و محکم بغلم کرد. بوسه میزد به سر و صورتم و ازم تشکر میکرد که اونو به بزرگترین آرزوش رسوندم. میدونستم عاشق بچه هاست، اما فکرش رو هم نمیکردم که اینقدر از شنیدن این خبر هیجان زده بشه. چند دقیقه طول کشید تا تونست به هیجانش غلبه کنه. دست دور صورتم حلقه کرد و زمزمه کرد: دنیا رو به هم دادی عزیزم. اگر بدونی با این خبر چقدر شادم کردی. فرو رفتم تو بغلش. ایمان لیاقت خوشبختی رو داشت. اونقدر تو اون 1 سال و 2 ماه به من و هانیه محبت کرده بود که من تازه معنی عشق و علاقه رو فهمیده بودم. تازه فهمیده بودم اگر مردی زنش رو دوست داشته باشه چطور باهاش رفتار میکنه. اینقدر تو اون مدت غرق خوشبختی بودم که زمان برام عین برق و باد گذشته بود. نزدیک ظهر بود و ایمان اون روز کلا نرفته بود سر کار. و از لحظه‌ای که فهمیده بود فقط دنبال این بود که چیزای مقوی به خوردم بده. که زنگ در خونه زده شد. 1 ساعتی تا تعطیل شدن هانیه مونده بود و تصمیم گرفته بودم تا اتمام این 4 ماه بارداری چیزی به هانیه نگیم. هم انتظارش براش سخت میشد، هم شاید حسادت میکرد. ایمان بشقاب میوه‌ای که دستش بود و گذاشت جلوم و گفت: تا جواب آیفونو میدم تمومش کن عزیزم. باشه گفتم و تیکه موزی رو گذاشتم تو دهنم. اما هنوز اونو نخورده بودم که صدای متعجب ایمان به گوشم رسید: حسام هما. با تعجب عقب برگشتم. حسام، آخرین بار تقریباً 2 سال قبل تو بیمارستان دیده بودمش. و بعد که از ایران رفته بود مدتی تهدیدم کرده بود که حق ندارم با ایمان ازدواج کنم. و از طریق خاله پیغام فرستاده بود که اگر به حرفش گوش ندم هانیه رو ازم میگیره. بعد از ازدواجم کلاً هیچ خبری ازشون نداشتم. دوست داشتم با خاله ارتباط داشته باشم. اما اونقدر سر ازدواج مجددم رفتار بدی از خودش نشون داده بود که ترجیح دادم فاصلم رو باهاشون حفظ کنم. با فکر کردم به اینکه هانیه 7 ساله شده و حسام برای گرفتنش اومده هول کرده از جا بلند شدم. ایمان اخمی کرد و گفت: جوابشو نمیدم تا بره رد کارش. اما من میدونستم حسام به این راحتی دست بردار نیست. و دقیقاً همینطورم شد. 20 دقیقه‌ای بی وقفه زنگ زد و وقتی دید کسی جواب نمیده بی خیال شد. اما وقتی از پنجره سالن نگاهی به کوچه انداختم دیدمش که روبروی در ساختمون تو پیاده رو داره قدم میزنه. با نگرانی گفتم: هنوز نرفته ایمان. اگر بخوای بری دنبال هانیه جلوتو میگیره. ایمان با خون سردی گفت: نترس. ماشینم شیشه هاش دودیه، سری رد میشم تا متوجه من نشه. بعد دست دور کمرم انداخت و مجبورم کرد بشینم. استراب چیو داری هما جان؟ هر اتفاقی بیفته من کنارتم. با نگرانی گفتم: اگه بخواد هانیه رو اصلا بگیره چی؟ خواستن اون مهم نیست. باید ببینیم میتونه همچین کاری بکنه یا نه. نگران نباش. همه چی رو میسپریم به مصطفی. با حکم حسانتی که داری بعید میدونم دستش به هانیه برسه. الانم حاضر شو با هم بریم دنبالش. دوست ندارم تو خونه تنها باشی. باشه گفتم و سرسری لباس پوشیدم. نگران بودم و این نگرانی با هیچ دلداری کم نمیشد. از پارکینگ که زدیم بیرون نمیدونم حسام از کجا فهمید که سری به سمتمون دوید و جلوی ماشین ایمان ایستاد. حق به جانب بود. از آخرین باری که دیده بودمش کمی چاق‌تر شده بود و رد زخمی روی ابروش بود. ایمان دستمو گرفت و با آرامش گفت: ازت خواهش میکنم پیاده نشو هما. بعد خودش پیاده شد و به سمت حسام رفت. کمی شیشه رو پایین کشیدم تا صداشون رو بشنوم. اول از همه صدای حسام به گوشم رسید که با لحنی پرتوقع میگفت: واسه چی در میزنم جواب نمیدید؟ ایمان با جدیت جواب داد: وقتی جواب نمیدیم یعنی میلی به دیدنت نداریم. حالا امراتو بکش برو همونجا که این مدت بودی. ببینم صد راه زن من میشی به راحتی ازت نمیگذرم. حسام پوزخندی زد و با وقاحت گفت: زنت قبل از تو چند سال زن من بوده. تو بغل من بوده. روز و شبش با من بوده. از من بچه داره. بعد کمی به ایمان نزدیک شد و نمیدونم چی زیر گوشش گفت که مشت ایمان بالا رفت. جیغ خفه‌ای کشیدم و با وحشت نگاش کردم. ایمان به سختی خودش رو کنترل کرد و گفت: اگر اومدی اینجا منو عصبانی کنی و آتو بگیری باید بگم کور خوندی. یه بار دیگه این اطراف ببینمت به جرم مزاحمت ازت شکایت میکنم و تا به خودت بیای باید چند ماه آب خنک بخوری. الانم راتو بکش برو. حسام اما دست به سینه گفت: نیومدم دیدن تو و زنت. از دیدن آدم خائن چیزی آیدم نمیشه. اومدم دخترمو ببینم. هم ببینمش هم با خودم ببرمش. سری به نشونه یه تأسف تکون دادم. کی به کی میگفت خائن؟ خودش وقتی نسبت به من تعهد داشت با وقاحت با زن دیگه ای بود و کارش نارو زدن نبود. اما منی که بعد از 1 سال و نیم قانونی ازدواج کرده بودم نارو زده بودم. ایمان حرف آخرشو زد: دخترتو میخوای ببینی از طریق دادگاه اقدام کن.
حالا هم گورتو گم کن که دیگه نمیخوام ریخت تو ببینم. بعدم با خون سردی سوار ماشین شد و بی توجه به حسام که جلوی ماشین ایستاده بود دنده عقب گرفت و به سرعت از کنارش رد شد. با نگرانی گفتم چی بهت گفت که جوش آوردی ایمان؟ مزخرف مامان. مگه جز مزخرف گفتن حرف دیگه هم بلده این پسر خالت. مغموم گفتم حالا چی میشه؟ میتونه از طریق دادگاه اقدام کنه و هانیه رو بگیره؟ باید با مصطفی حرف بزنیم. شام دعوتش میکنم بیاد خونه. تو هم نمیخواد به خودت فشار بیاری. از بیرون غذا میگیرم. ظرف کباب رو روی میز گذاشتم و بی‌طاقت گفتم ما باید چیکار کنیم؟ کار خاصی نباید بکنید. فعلا باید بشینیم ببینیم حسام میخواد چیکار کنه. اگر موضوع دیدار ساده بود میتونستی یه روز ببریش پدرش رو ببینه. اما وقتی گفته میخواد با خودش ببرتش یعنی به چیزای دیگه‌ای هم فکر کرده و اومده. مخصوصاً که بعد از 7 سالگی هانیه اومده و این یعنی خیلی خوب میتونه بعد از 7 سالگی حضانت بچه رو بگیره. با بغضی که سعی می‌کردم فرو بخورمش گفتم واقعاً میتونه؟ خب این بستگی به نظر قاضی داره. چون حسام شخصاً بهت حضانت داده برای پس گرفتن اون حضانت باید عدم صلاحیت تو رو تایید کنه که محاله بتونه این کارا رو بکنه. تو هیچ کاری نکردی که باعث بشه صلاحیتت رد بشه. ثابت کردن عدم صلاحیتم اصلاً کار آسونی نیست. حالا نگران نباش. من کارمو بلدم. اجازه نمیدم حضانتو باطل کنه. نهایت کاری که میتونه بکنه اینه که دیدار هفتگی بگیره. احتمالاً قاضی اجازه بده بچه 2 روز در هفته پیش پدرش باشه. اونم به خاطر دور بودن پدرش احتمالاً این حکم تغییر کنه. کمی فکر کردم و گفتم میتونیم از سابقه فرار خانواده‌اش برای فشار آوردن بهش استفاده کنیم یا تو دادگاه بگی خانواده‌اش فراری بودن تا نتونه هانیه رو با خودش ببره. مصطفی کمی فکر کرد و گفت این کار از لحاظ اخلاقی درست نیست. جدا از اون قبلا هم گفتم خانواده خالت هیچ ممنوعیتی برای ورود به کشور ندارن. اگر نمیان صرفاً به خاطر ترس خودشونه. بعدم لازم نیست پای اونا وسط کشیده بشه. به خاطر سن کم هانیه احتمالاً قاضی محدودیت نده این بچه هر هفته برای دیدار با پدرش سوار هواپیما بشه و احتمالاً خود حسام باید بیاد ایران. شک نکن اونم 3-4 بار میاد و بالاخره خسته میشه. فعلا باید ببینیم حسام اصلا شکایت میکنه یا نه. مثلا لازم نیست زانوی غم بغل بگیری. شاید اصلا شکایت نکرد. اما مصطفی اشتباه میکرد. درست 10 روز بعد وقتی خیالم راحت شده بود که حسام برگشته کویت و ما رو راحت گذاشته نامه دادگاه به دستم رسید. گویا حسام وکیل گرفته بود و از قضا وکیلش از آشناهای مصطفی بود. به اون زنگ زده بود و پیشنهاد سازش داده بود. از من میخواست سازش کنم و تابستون هانیه رو بفرستم کویت. مصطفی میگفت خودش هم میدونه که تو این پرونده شکست میخوره وگرنه از همون لحظه اول پیشنهاد صلح و سازش نمیداد. زودتر از چیزی که فکرشو میکردم موعد دادگاه رسید. از ایمان خواهش کرده بودم نیاد و مصطفی هم موافق نیومدنش بود. چون 1-2 باری که حسام اومده بود در خونه تا مرز کتککاری پیش رفته بود و مصطفی مخالف خشونت و زد و خورد بود. میگفت کافیه ایمان دست از پا خطا کنه تا قاضی به نفع حسام رأی بده. اونقدر روی رفتار و نوع برخورد ما حساسیت داشت که همه رو کلافه کرده بود. میگفت نباید عصبانی بشی یا از کوره در بری. باید جوری محکم و با آرامش تو دادگاه حرف بزنی که قاضی نتونه علیهت حکم بده. ایمان تو خونه پیش هانیه مونده بود و من و مصطفی تو راهروی دادگاه منتظر نوبتمون بودیم که مصطفی کنارم نشست و گفت یادت نره. آرامش، آرامش، آرامش. هر حرفی زد تو فقط سکوت میکنی و فقط وقتی قاضی از سوال پرسید جواب میدی. میخوام جوری رفتار کنی که قاضی کارو به جلسه دوم نکشونه و تو همین جلسه رأی رو به نفع ما صادر کنه. یادت نره هر رفتار هیجانی و از سر خشمی ممکنه هانیه رو ازت بگیره. اگر حسام داد و بیداد کرد و تلاش کرد با هوچیگری تو رو سر خشم میاره فقط سکوت کن. باشه گفتم و منتظر صدا زدن منشی دادگاه شدیم. حسام و وکیلش هم اومده بودن و روبروی ما نشسته بودن. هنوز 10 دقیقه تا نوبتمون وقت داشتیم. وکیل حسام خیلی صمیمی با مصطفی خوشوبش کرد و گفت اگه موکلت راضی میشد به سازش کردن کار به دادگاه و شکایت نمیکشید. پوزخندی زدم و سکوت کردم. همش تو ذهنم با خودم تکرار میکردم که نباید حرف نابجایی بزنم و نباید از سر خشم هیجانی رفتار کنم. نوبتمون که شد همراه مصطفی وارد اتاق شدیم. یه اتاق تقریباً 20 متری با چند تا صندلی چوبی و جایگاه قاضی. یه زن و یه مردم 2 طرف قاضی نشسته بودن. مصطفی سرشو به سمتم کشوند و گفت قاضی خوبی به تورمون خورده. بعید میدونم حسام شانسی واسه برنده شدن داشته باشه.
نفس راحتی کشیدم و سعی کردم تمرکز کنم. قاضی چند سوال در مورد شغل من و منبع درآمدم پرسید که مصطفوی تمام مدارک رو نشون داد. من تو اون سالها نه برای خودنمایی بلکه واسه دل خودم و شادی روح سلمان و هانیه‌ای که هر چی داشتم از اونا بود تو ساخت یه مدرسه و تجهیز یه آزمایشگاه کمک کرده بودم. و حالا مصطفوی با زرنگی تمام مدارک و نشون قاضی داده بود. حکم حضانت رو هم داشتم و علنا نباید نگران می بودم. اما خب نگرانی جز لاینفک اون روزای من بود. کمی بعد قاضی نیم نگاهی به حسام انداخت و گفت خودت حضانت دادی به مادر بچه. الان حرف حسابت چیه؟ علت طلاقتون چی بوده؟ حسام پوزخندی زد. علت طلاقمون بی‌توجهی خانم بوده. چند ماه تمام شوهر و بچه‌شو ول کرد، رفت واسه مراسم خاکسپاری زن برادر ناتنیش. بعدش هم شو زن همون برادر ناتنی. دستمو مشت کردم و نفس عمیقی کشیدم که مصطفوی با اعتراض گفت جناب قاضی، ایشون دروغ میگن. موکل من برای خاکسپاری یکی از دوستان و نزدیکانشون میان ایران. بعد از مدتی بی خبر برمیگردن و متوجه نارو زدن همسرشون میشن. نارو زدنی که اتفاقا دفعه اولم نبوده. بعدم طلاقشون توافقی بوده. خود این آقا راضی شده در قبال بخشیدن مهریه حضانت رو به مادر بچهش بده. موکل من 1 سال و چند ماه بعد از طلاقش با همسر فعلیش که اتفاقا بسیار آدم خوشنامی هم هست ازدواج کرده که فکر نکنم کار خلاف شرع و قانونی کرده باشه. بحث بین مصطفوی و وکیل حسام بالا گرفت. وکیل حسام ادعا می‌کرد نارو زدنی در کار نبوده و مصطفوی در تلاش برای اثباتش بود. در نهایت قاضی کلافه گفت کافیه. هرچی باید میفهمیدم فهمیدم. 2 هفته دیگه میاید برای جلسه دوم. میخوام دختر خانمتونم حضور داشته باشه. با نگرانی گفتم اون فقط 7 سالشه آقای قاضی. من نمیخوام پاش به همچین جایی باز بشه. نگران نباشید. اتفاقی نمیفته. فقط چند سوال ساده میخوام ازش بپرسم. زیر لب تشکر کردم و سر جام نشستم. مصطفوی سری به سمت قاضی رفت و آهسته چند کلمه‌ای باهاش حرف زد. حسام هم با خشم نگام میکرد. نمیدونم مصطفوی چی به قاضی گفت که قاضی سری تکون داد و گفت همه رو لحاظ میکنم. میتونید برید. از دادگاه که بیرون زدیم با کنجکاوی رو بهش گفتم به قاضی چی گفتی؟ در ماشینش رو باز کرد و گفت بهش گفتم موکل من صاحب یکی از تولیدیهای موفق کشوره. به 15 تا زن سرپرست خانوار حقوق میده. دخترش تو بهترین شرایط مالی و روحی داره زندگی میکنه. بهترین کلاس و مدارس رو میره. از طرفی همسر سابقش مدیر یه باشگاه مختلط تو خارج از کشوره. خودش با یه زن آمریکایی زندگی میکنه و اگر حضانت این بچه به دست پدرش بیفته معلوم نیست در آینده چی به سر این بچه میاد. نگران نباش. این قاضی رو خیلی خوب میشناسم. آدم منصفیه. مطمئنم پیروز این پرونده ما هستیم. اما من نگران بودم. کل اون 2 هفته به جای اینکه سرم گرم چکاپای اول بارداری باشه، فکر و ذهنم درگیر دخترکم بود. دخترکی که بی خبر از این شرایط میرفت مدرسه و کلاس شنا و نقاشی. از سر کوله ایمان بالا میرفت و صدای خنده هاشون کل ساختمون رو میگرفت. 2 هفته عین 2 سال گذشت. حسام چند بار دیگه اومده بود جلوی در خونه تا هانیه رو ببینه. مصطفوی تاکید کرده بود هرگز نباهاش دهن به دهن بشیم، نه در رو براش باز کنیم. حسام هم انگار به عمد تلاش میکرد تا ما رو عصبانی کنه. میخواست به هر قیمتی دعوا را بندازه تا از اون دعوا علیه ما استفاده کنه و ما طبق راهنمایی مصطفوی حتی آیفون رو بر نمی‌داشتیم تا جوابش رو بدیم. یه بار که خیلی سر و صدا کرد، ایمان زنگ زد کلانتری و به جرم مزاحمت ازش شکایت کرد. وقتی از کلانتری واسه بردنش اومدن، حسام باورش نمیشد به خاطر سر و صدا کردن و داد و هوا را انداختنش یه شب بره بازداشتگاه. در نهایت موعد دادگاه رسید. از روز قبلش با هانیه صحبت کرده بودم و بهش گفته بودم میخوام ببرمش جایی تا یه نفر باهاش صحبت کنه و ازش چند تا سوال بپرسه. اما خودم واقعا نگران بودم. مصطفوی میگفت احتمالاً قاضی میخواد در مورد شرایطش تو خونه و رفتار ایمان بیشتر بدونه و میخواد این سوالا رو از هانیه بپرسه. حسام با دیدن هانیه که تو اون مدت از ترس این که هانیه رو برداره و ببره کویت حتی نذاشته بودم چشمش بهش بیفته، با عجله جلو اومد. سری سد راهش شدم و گفتم پدر نمونه. این بچه بعد از 2 سال حتی تو رو خاطرش نیست. بهتر مزاحمش نشی تو حکم دادگاه بیاد. حسام با خشم گفت حکم دادگاه هر چی باشه من پدر این بچم. هانیه با کنجکاوی از پشت سرم سرکی کشید و علنا با حسام غریبگی میکرد. بیشتر خاطراتش با ایمان بود و اونو بابا صدا میزد. حسام با دیدن صورت با مزه هانیه ناخودآگاه زانو زد و بغلش رو باز کرد
و هانیه را محکم بغل گرفت. قطره اشک روی صورتش رو دیدم، اما ذره دلم براش نسوخت. این مرد خودش این راهو انتخاب کرده بود و خودش باید تاوانش رو میداد. هانیه چند لحظه‌ای تو بغل حسام موند و تا صدای ایمان رو شنید از بغلش بیرون اومد و دوید سمت ایمان که تازه ماشین رو پارک کرده بود و اومده بود بالا. نگاه حسرتبار حسام رو به ایمان میدیدم که مرد جوونی از اتاق بیرون اومد و ازمون خواست هانیه رو بفرستیم داخل. تاکید کرد هانیه تنها باشه و من با نگرانی هانیه رو راهی کردم. حدوداً نیم ساعتی گذشت تا هانیه از اتاق بیرون اومد. تو اون نیم ساعت حتی نتونسته بودم لحظه یه جا بشینم. هانیه که بیرون اومد مرد جوون از ما خواست بریم داخل. هانیه رو به ایمان سپردم و همراه مصطفی وارد اتاق شدیم. چند دقیقه توی سکوت گذشت تا بالاخره قاضی لب باز کرد و با جدیت گفت من با دختر شما صحبت کردم. دنبال نکته منفی تو حرفاش بودم تا حکم حضانت رو باطل کنم، اما خوشبختانه چیزی پیدا نکردم. دخترتون میتونه پیش خودتون بمونه، اما اجازه دیدار هفتگی با پدرش رو میدم. هر هفته پنجشنبه عصر میتونه بچه رو تحویل بگیره و جمعه شب برش گردونه. حسام با اعتراض گفت اما آقای قاضی، من که ایران زندگی نمی‌کنم. نمیتونم هر هفته واسه سر زدن به بچم بیام. قاضی گفت نکنه انتظار دارید یه بچه 7 ساله هر هفته سوار هواپیما بشه و واسه دیدن پدرش بیاد. حسام حق به جانب گفت خب اجازه بدید به جای دیدار هفتگی 3 ماه تابستون پیش من باشه. قاضی که سکوت کرد سری گفتم آقای قاضی، چه ضمانتی هست که دختر من وقتی رفت اونجا دوباره برگرده؟ مگه من تو کشور دیگه بهش دسترسی دارم؟ حسام صداشو بالا برد و گفت چه ضمانتی هست که دختر من تو خونه تو آسیب نبینه؟ که اون به ظاهر مردی که از اول چشمش دنبال زن من بوده حالا چشمش دنبال دختر من نباشه. به هر حال از آدم بی پدر و مادر همه چی برمیاد. وحشت زده نگاش کردم. تهمتی که زده بود خیلی برام سنگین بود. قاضی صداشو بالا برد و گفت حرف دهنتو بفهم آقا، یالا برو بیرون. سر و صدای حسام اوج گرفت و حتی وکیلش نمیتونست آرومش کنه و در نهایت سربازی اومد و به زور بیرونش کرد. با بیرون رفتنش قاضی با خشم دستی به صورتش کشید و گفت پدر و مادر همسر فعلی شما کجا هستن خانم؟ با بغض گفتم هر دو توی جنگ شهید شدن. مادر من همسرم رو به فرزندخوندگی گرفته بود. قاضی سری تکون داد و رو به وکیل حسام گفت حکم همونیه که گفتم. موکل شما اگر بچه‌ش رو میخواد ببینه میتونه بیاد ایران. اجازه بردن این بچه رو هم تا زمانی که حضانتش با مادرش نداره. بعد از اینم صداشو بشنوم یا بی احترامی ازش ببینم میدم بندازنش بازداشتگاه تا بفهمه هر حرفی رو به دهنش نگیره. باقی حرفای قاضی دیگه برام مهم نبود. بعد از مدت‌ها انگار باری از روی دوشم برداشته شده بود. اون مدت اصلا نفهمیده بودم روز و شبم چطور میگذره. و الحق و الانصاف هم که ایمان واقعا صبوری کرده بود. نه درست غذا میپختم نه حواسم به خودم و طفل تو شکمم بود. بعد از اون ماجرا حسام 20 روز موند و 2 هفته هم هانیه رو طبق قرار دادگاه با خودش برد. هر بار که هانیه رو میبردم و وحشت این که بچه رو ببره و دیگه برنگردونه با هم بود. اما در نهایت بعد از 20 روز مجبور به برگشت شد. دلم نمیخواست با کینه و کدورت بره. کینه و کدورت اطرافیان زندگی منو خراب کرده بود و من نمیخواستم دوباره درگیر یک کینه جدید بشم. مثل همین وقتی گفت واسه آخرین بار میخواد هانیه رو ببینه، مقداری سوغاتی برای خاله و عمو ایوب خریدم و دادم دست هانیه تا به دست پدرش برسونه. به حسامم پیام دادم و ازش خواهش کردم به خاطر هانیه هم که شده تلاش کنیم دست از جنگ و دعوا بکشیم و بهش قول دادم هر وقت اومد ایران میتونه با خیال راحت هانیه رو ببینه، به شرطی که نخواد زندگی منو به هم بزنه. حسام رفت و آرامش نسبی به زندگی ما برگشت. هفته 1-2 بار تماس میگرفت و با هانیه حرف میزد و دلش خوش بود به همین تماسا. منم رابطم رو با خاله از سر گرفته بودم. خاله صدیقه واسه من یادآور مادرم بود. محبتش خالصانه بود، اما دلخوریاش اجازه نمیداد محبتش رو بروز بده. ولی خب به مرور زمان و تماسای پی در پی من کم کم رابطمون بهتر شد. خاله هرگز اسمی از ایمان نمیبرد و دلش نمیخواست بدونه زندگی جدیدم چطوره. اما سراغ هانیه رو مدام میگرفت و اگر چند روزی من زنگ بهش نمیزدم خودش به بهونه پرسیدن حالمون تماس میگرفت و چند دقیقه‌ای با هم حرف میزد. روزای بارداریم در آرامش میگذشت. خدا رو شکر بارداری بی خطری داشتم و با وجود مخالفت ایمان همچنان بین مغازه و تولیدی در گشت بودم و اصلا هم اذیت نمیشدم. 5 ماه بودم که رفتیم دکتر و جنسیت بچمون مشخص شد. هانی از این که قرار بود برادردار بشه سر از پا نمیشناخت. ایمان هم هیچی واسم کم نمیذاشت. روزی چند بار از سر کار زنگ میزد و حالمو میپرسید.
کافی بود اسم یه خوراکی رو ببرم تا بی توجه به ساعت بره و برام بخره. اتاق بچه رو با سلیقه خودم و هانی آماده کرده بودیم و همه بی‌صبرانه منتظر به دنیا آمدن پسری بودیم که قرار بود رنگ و روی جدیدی به زندگیمون بده. دی‌ماه بود و داشتم روزای آخر بارداری رو میگذروندم و به خاطر سنگین شدنم کمتر از خونه بیرون میرفتم. ایمان اما نگران بعد از زایمانم بود و میگفت کسی رو نداریم کمک حالت باشه. آخه منیر خانم هم سن و سالی ازش گذشته بود و دیگه توان اینجور کارا رو نداشت و مدت‌ها بود که دیگه تو خونه واسمون کار نمی‌کرد. اما ارتباطمون باهاش حفظ شده بود. اون وسط اما عمه راضیه بهم قول داده بود کمتر از یه هفته دیگه بیاد پیشم و مدتی پیشم بمونه. سیما هم که برام عین خواهر بود و همیشه کمک حالم بود. اون روز تو خونه نشسته بودم و بی‌حوصله داشتم کانال یه تلویزیون بالا پایین می‌کردم. 20 روزی به زایمانم مونده بود و ایمان که مدتی بود و سر کار نمیرفت. اون روز مجبور شده بود برای کارای مجوز ساختمون جدیدی که داشت میساخت بره شهرداری. زنگ خونه که زده شد به سختی از جا بلند شدم تا در رو باز کنم. آیفون رو که برداشتم چشمم به زینب افتاد. ابروی بالا انداختم و در رو براش باز کردم. آدرس خونم رو بهش نداده بودم و حدس می‌زدم از طریق مصطفی تونسته آدرس رو گیر بیاره. کمی بعد زینب با دست گل قشنگی وارد خونه شد. تیپ و قیافش عوض شده بود. دورا دور خبرشو داشتم و میدونستم سر کار میره و تو همون سوئیت زندگی میکنه. دست گل رو که به سمتم گرفت لبخندی زدم و اونو ازش گرفتم که یهو درد بدی زیر دلم پیچید. زینب که متوجه چهره در هم کشیدم نشده بود بغلم کرد و با ذوق گفت ببخشید زودتر از اینا باید میومدم میدیدمت هما جان. تعارفش کردم روی مبل بشینه. خواستم برای آوردن چای برم که زینب مانعم شد و گفت بیا بشین. فقط اومدم یه خبر بهت بدم و برم. زیاد مزاحمت نمیشم. با کنجکاوی روی مبل نشستم و منتظر موندم. از شوق لبخند از لبش دور نمیشد. دوباره درد بدی پیچید زیر دلم. اما با حساب این که تازه منم هنوز فرصت هست توجهی بهش نکردم. که زینب گفت ازدواج کردم. 3 روز قبل عقدم بود. دوست داشتم دعوتت کنم. اما یه عقد محضری ساده بود. مراسممون قراره عید امسال باشه. اومدم شخصا ازت دعوت کنم. آدرست رو هم از آقای مصطفی گرفتم. با خوشحالی گفتم خیلی عالی. کی هستین داماد خوشبخت؟ یکی از مراجعه کننده های دفتر. واسه کارهای حقوقی می اومد. چند باری همدیگر رو دیدیم. بعدش رسمی اومد خواستگاری. بابت زندون بودن مادرم و جمیل و کلاً ماجرایی که داشتیم یکم خانواده‌اش سخت گرفتن. اما چون پسر بزرگ خانواده است و پدرش فوت شده و یه جورای خودش بزرگتر خانواده است، زیاد نتونستن سنگ جلومون بندازن. اسمش محسنه و 40 سالشه. دفتر املاک داره. از صمیم قلبم براش خوشحال بودم. زینب یکم دیگه نشست و ازم قول گرفت واسه مراسمش حتما حضور داشته باشم و بعد از جا بلند شد تا بره. خواستم بدرقش کنم که با حس خیسی لباسم وحشت سر جا میستادم. زینب که متوجه حالم شده بود با تعجب به سمتم برگشت و با دیدن سر و وضعم هول کرد، اما سری خودش رو جمع و جور کرد و گفت نگران نباش هما جان، چیزی نیست، بچه‌ت قرار دنیا بیاد. چنگی به دستش زدم و گفتم گوشیمو بیار سنگ بزنم ایمان. زینب سری گوشی رو به دستم داد. بین درد و گریه شماره ایمان رو گرفتم. در دسترس نبود. معمولا وقتی میرفت سر ساختمون گوشیش درست آنتن نمیداد. اما هر چند ساعت یه بار بهم زنگ میزد. زینب که دید ایمان جواب نمیده، سری گوشیشو برداشت و گفت محسن پایینه. نگران نباش. خیلی زود میبرمت بیمارستان. به سختی لباسمو عوض کردم و ساک بچه رو برداشتم و با کمک زینب از خونه بیرون زدیم. نزدیک بیمارستان بودیم که ایمان زنگ زد. با درد و گریه ماجرا رو براش گفتم و ازش خواستم هانیه رو از مدرسه برداره و به سیما بسپره و خودش بیاد بیمارستان. ساعت 12 ظهر بود که تو بیمارستان بستری شدم. ضربان قلب بچه افت کرده بود و شرایطم به حدی خطرناک بود که بدون حضور و اجازه ایمان فرستادنم واسه سزارین و تو کمتر از نیم ساعت پسر گندمی و مومشکیم رو گذاشتم بغلم. کمی که حالم بهتر شد فرستادنم بخش زنان. سیما اومده بود پیشم و خیالم رو راحت کرده بود که هانیه پیش امیره و ایمان پشت در منتظره تا منو پسرش رو ببینه. عصر همون روز بود که ایمان برای اولین بار پسرش رو بغل گرفت. صورتش خیس اشک بود و چشم از نوزادی که آرزوی بغل کردنش رو داشت بر نمی داشت و مدام ازم تشکر میکرد. تولد آرش انگار زندگیمون رو تغییر داده بود. پسرم به قدری شیرین و بامزه بود که هر کسی با یه نگاه عاشقش میشد و منم از دل و جون بهش رسیدگی میکردم و این وسط حواسم بود باعث حسادت هانیه نشم. هانیه اما دختر مهربونی بود.
عاشق برادری بود که خودش اسمش رو گذاشته بود و حتی موقع انجام تکالیفش دفتر و کتابش رو می آورد و کنار آرش دراز می کشید و مشقاشو می نوشت. بچه هم تو محیط امن و آرومی بزرگ می شدن و ما شاهد بزرگ شدنشون بودیم. آرش 3 ماهه بود که زینب ازدواج کرد و سر و سامون گرفت. بعد از ازدواجش و رفتنش از اهواز و سکونتش تو آبادان دیگه خبری ازش نداشتم. ما هم بعد از تولد 2 سالگی آرش خونه رو عوض کردیم و به خواست ایمان ساکن یه خونه ویلایی شدیم که ایمان خودشون رو ساخته بود و به بهترین شکل دکور کرده بود. آرش 4 ساله بود که سارا نامادریم بعد از گذراندن روزهای تلخ بیماریش بر اثر یه سرماخوردگی ساده ویروسی بستری شد. امیر نگران از وضعیت مادرش مغازه رو به شاگردا سپرده بود و همراه سیما و دختر و پسرش رفته بودن بهش سری بزنن. گویا بیماری سارا دوباره برگشته بود و این بار به صورت خاموش پیشرفت کرده بود. و در نهایت پاییز همون سال بعد از گذراندن 3 ماه بیماری سخت سارا فوت شد و پرونده زندگیش واسه همیشه بسته. تو اون سالها ارتباطی باهاش نداشتم. اما همیشه از طریق امیر و سیما جویای حالش بودم و هیچ وقت اجازه ندادم امیر بهش بگه تو تامین هزینه‌های درمانش من بهشون کمک کردم. سارا رفته بود اما وجدان همه ما آسوده بود چون تا آخرین لحظه هر کدوممون هر کاری میتونستیم براش انجام داده بودیم و اجازه ندادیم حسرت به دل از دنیا بره. هر 3 پسرش سر و سامون گرفته بودن و نوه‌هاشو دیده بود و به آرامش نسبی که پدرم ازش دریغ کرده بود رسیده بود. 3 ماه بعد از فوت سارا امیر برگشت اهواز. افسرده و غمگین بود اما چاره جز زندگی کردن نداشت. داغ از دست دادن مادرش که سرد شد کم کم برگشت سر کار و روال عادی زندگیش. سال 94 بود که جمیل و رقیه از زندان آزاد شدن. خبر آزادیشون رو مصطفی بهم داد. میدونستم جمیل دیگه خطری برای من و زندگیم نداره. اونقدر تاوان پس داده بود و روزای سختی رو از سر گذرونده بود که دیگه اطراف من پیداش نمیشد. اما از رقیه هنوزم میترسیدم چون میدونستم کینه قلبش رو سیاه کرده و برای آروم کردن دلش هر کاری از دستش برمیاد. دلم خوش بود اما به اینکه هیچ آدرسی از ما نداره و امید داشتم به خیال اینکه من ایران نیستم حتی پیگیر منم نشه. در نهایت درست 7 ماه بعد از آزادیش بود که از طریق مصطفی که دورا دور زیر نظرشون داشت که یه وقت واسه ما مشکلی ایجاد نکنن مطلع شدم رقیه بر اثر تصادف با یه موتوری سرش به لبه یه جدول خورده و درجا تموم کرده. قبول مرگ رقیه برام سخت بود. نه اینکه بابت مرگش ناراحت باشم. نه، ناراحت نبودم. ولی خب خوشحالم نبودم. اما باورم نمیشد که زنی که این همه دردسر و مشکل برای خودم و خانواده‌ام به وجود آورده بود، اینطور یهویی جونش رو از دست داده بود و از پا در اومده بود. رقیه دونسته یا ندونسته زندگی آدمای زیادی رو خراب کرده بود. نمیدونستم میتونست اون دنیا جوابگوی تمام گناهانش باشه یا نه. فوت رقیه و بعدها دور شدن جمیل از اهواز خیال ما رو راحت کرده بود که این خانواده دیگه نمیتونن باعث آزار و اذیت ما بشن. در حال حاضر هانیه یه دختر جوان 21 سال است و سال آخر رشته پرستاریه. با فشارای خاله بعد از تولد 16 سالگیش راضی شدن واسش ویزای کویتو بگیرن و هانیه هر سال تابستونا رو میرفت پیش خانواده پدرش و اول مهر برمیگشت ایران. گاهی هم عید نوروز رو سری بهشون میزد. خاله و عمو ایوب حسابی تنها بودن و دلخوش بودن به هانیه‌ای که به قول خاله انگار نسخه دوم خواهر جوان مرگ شدهش بود. حسامم با دختری از اقوام پدرش ازدواج کرد و صاحب یه دختر و یه پسر شد. خاله میگفت سرش به سنگ خورده و بعد از اون همه ماجرا دل داده به زندگی با زنی که بازم به زور خانواده‌اش انتخاب کرده بود. بعد از آرش خودم نخواستم دیگه باردار بشم. ایمانم مخالفتی با تصمیمم نداشت. مخصوصا که بعد از زایمانم دچار دردای زیادی تو ناحیه کمر و پاهام شده بودم و دیگه توان حاملگی سوم رو نداشتم. این روزا هم سرم گرم کار و تولیدی مزونیه که به تازگی با کمکی که از دوستام افتتاحش کردیم. بخش زیادی از ثروتی که از سلمان به هم رسیده بود رو بخشیده بودم تا ثوابش به روح زن و مردی برسه که تا لحظه مرگ عاشقانه زندگی کرده بودن. شک نداشتم هانی و سلمانی که عاشق هم بودن لیاقت اینو داشتن که اسمشون و عشقشون جاودانه بشه و صد حیف که نتونستم از لحظه بودن کنارشون استفاده کنم و شاید این بزرگترین حسرت زندگی من باشه. از ثروت سلمان فقط یه خونه برام به یادگار مونده بود و طلاهای مادرم. باقیشو تمام و کمال به خیریه‌های مختلف داده بودم تا اسیر مال و ثروت دنیا نشم و یاد بگیرم که زندگی درگذره و چیزی که از آدم‌ها به یادگار میمونه نه ثروتشون
بلکه مهر و محبت و خاطرات قشنگشونه. من تو تموم این سالها کنار ایمان، مردی که در آغوش پرمهربانیه و زیر سایه بزرگ مردی چون سلمان با عشق بزرگ شده بود، به آرامشی رسیدم که همای 17 ساله و سرگردون حتی فکرش رو هم نمی کرد روزی تو زندگیش به چنین خوشبختی و آرامشی برسه. چیزی رو که اما از صمیم قلبم آرزو می کنم اینه که هیچ کودکی قربانی لجبازی، خودخواهی یا تصمیمات اشتباه بزرگتراش نشه. به امید روزی که سهم همه کودکان این دنیا از زندگی فقط عشق و امنیت و آرامش باشه. مهربونای من، امشب 7 مرداد ماه تولد یکی از اعضای قدیمی و با معرفت و دوست داشتنی خانواده قشنگمونه. تولد آقا نادر عزیز. آقا نادر مهربون و بزرگوارم. زاد روزتون رو از صمیم قلب از طرف خودم و همه اعضای مهربون خانواده قشنگمون خدمتتون تبریک و شاد باش میگم. امیدوارم بهار جدید عمرتون سرشار از سلامتی، آرامش و اتفاقای قشنگ باشه و همیشه شادی مهمون قلبتون باشه. از اینکه شما و همسر نازنینتون و دخترهای نازتون هر شب با عشق منو همراهی میکنید واقعا خوشحالم و سپاسگزار. لطف و محبت و همراهی شما واسه من خیلی ارزشمنده و از صمیم قلبم بابتش ازتون ممنونم. شما و خانواده نازنینتون رو به خدای مهربون میسپارم.